شب تابستونی آرومی بود، از اون شبای نرمال و همیشگی. یه آقای 71 ساله‌ای از خونش بیرون میزنه تا بره سر کوچه و از صندوق پستی نامه‌هاش رو چک کنه. سگ دوست داشتنیش هم همراهش بود. تا اینکه چند دقیقه میگذره، اون سگ تنها برمیگرده خونه و هیچ اثری از اون آقای مسن نبود. پسرش با 911 تماس میگیره. من ریتا هستم و در این چنل وارد دنیای جنایی میشیم. اگر که داستان‌های هیجان انگیز و ترو کرایم رو دوست دارید، میتونید همین الان چنل رو سابسکرایب کنید و اگر زنگوله کنار رو هم بزنید ویدیوهای جدید رو از دست نمیدید. بریم به روز چهارشنبه 8 آگوست سال 2018. لوکیشن ما توی کالیفرنیای جنوبی شهر فانتنا و یک تماسی با پلیس گرفته میشه. پشت خط یک آقای 53 ساله‌ای بود به اسم تامس پرز جونیور. تامس با پدرش زندگی میکرد. اتفاقا اسم پدرش هم تامس بود و یه آقای 71 ساله‌ای بود. برای اینکه ما این دوتا شخصیت رو با هم قاطی نکنیم، من تا انتها خودش رو تام صدا میکنم و پدرش رو تامس. تام به پلیس میگه که شب قبل سه‌شنبه 7 آگوست پدرش حدود ساعت 9:30 تا 10 شب برای گرفتن نامه از خونه زده بود بیرون. صندوق نامه ها سر خیابون بود و اینا هم آخر یک کوچه بنبست بودن. اما رفت و برگشتش نباید بیشتر از چند دقیقه طول میکشید. یعنی این کوچه بسیار بزرگ نبود. همونطوری که توی اینترو اشاره کردیم، تامس با سگ دوست داشتنیشون مارگو که یه هاسکی بزرگ بود با اون رفته بود تا سر کوچه نامه هاش رو چک کنه. اما بعد از گذر چند دقیقه مارگو تنها برمیگرده و از پدرش تامس هیچ خبری نبود. اولش تام خیلی نگران نشد، چون میدونید تام و تامس یک زندگی جداگونه‌ای از هم داشتن، با هم زندگی میکردن، اما از این لایف استایلی نبود که 24 با هم در ارتباط باشن. از اون طرف پدرش تامس همیشه مستقل بود، با اینکه سنش مقداری بالا بود. مثلا از این شخصیتایی داشت که یهو تصمیم میگرفت، یهو قرار میذاشت با یه دوستی بری جایی، یهو قرار میذاشت که بره یه کسی رو ببینه، یهو قرار میذاشت بره سفر و بدون اینکه بخواد به بچه‌هاش خبر بده، حتی به تام که داره باش زندگی میکنه. و تام هم به خودش این فکر رو کرده بود که احتمالاً پدرم برای همین از خونه زده بیرون و رفته یکی از اعضای خانواده یا دوستاش رو ببینه و حالا برمیگرده. ولی وقتی شب گذشت، فردا صبحش هم شد، بازم هیچ خبری از پدرش نبود. دیگه الان دور و بر ظهر بعد از ظهره و پدرش همچنان نیومده خونه و هیچ زنگی هم نزده. دلشوره تام خیلی بیشتر شد. خب ما گفتیم تامس مستقل بود، اما یه سری موارد اینجا وجود داشت که میتونست تام رو نگران کنه. مثلا اینکه سن تامس بالا بود، یه سری ضعف جسمانی داشت، انگلیسیش خیلی خوب نبود و همه اینا میتونست اون آدم رو آسیب پذیر کنه دیگه. همینطور پدرش مدتی بود که مقداری حافظش به مشکل خورده بود و بعضی ها رو ممکن بود نشناسه یا مثلا گاهی فراموشی های کوچیک بهش دست میداد، بعضی از لوکیشن ها رو یهو گم میکرد. نه در حد یک شخصی که درگیر آلزایمر مثلا پیشرفته است، اما خب جوری بود که تام رو بتونه نگران کنه. تام تو تماسش میگه من فکر میکنم پدرم موقعی که رفته بوده تا نامه ها رو از سر کوچه برداره و چک کنه، ممکنه گیج شده باشه، یادش رفته که ای من برای چی اصلا از خونه زدم بیرون و توی خیابون‌ها سرگردون شده باشه. میگه من احساس میکنم پدرم گم شده و ما باید بریم خیابون‌ها رو دنبالش بگردیم. تماسش رو وصل میکنن به یکی از مأمورهای خدمات اجتماعی به اسم جوانا. شروع میکنه به آماده کردن اون گزارش مفقودی. اما هر چقدر بیشتر با تام حرف میزد، احساس میکرد که یه چیزی عادی نیست. یه چیزی توی لحن و رفتار و حرف زدن تام عجیب بود. اولین چیزی که خیلی تو ذوق جوانا زد این بود که لحن تام پشت تلفن خیلی خونسرد بود. خیلی بیخیال بود. شبیه کسی نبود که اگر مثلا پدر یا مادرش گم شده بخواد نگران بشه. انگار پدرش داشت هفته یک بار گم میشد و تام هم عادت کرده بود که هفته یک بار زنگ بزنه و گزارش مفقودی پدرش رو بده. همینقدر عادی و بیخیال. جوانا اصلا نمیتونست از تام این حس رو بگیره که تام واقعا نگران پدرشه. یه ذره که بیشتر با هم صحبت میکنن، تام خیلی عادی و بدون هیچ عجله‌ای میگه که من فقط احساس میکنم که پلیسا باید مثلا یک نگاهی به خیابون‌های اطراف بندازن، شاید پدرمو پیدا کنن. ممکنه که همین الان توی خیابونا یک آقای مسن گیجی که آدرسش رو گم کرده در حال
پرسه زدن باشه. در نهایت هم خیلی ریلکس میگه اگر که پدرمو پیدا کردید بهم حتما خبر بدید. خیلی ریلکس. به نظر جوانا تام خیلی بی‌تفاوت بود، easily distracted میشد، ذهنش مدام میپرید اینور اونور راجع به موضوعات بی ربط توی اون تماس حرف میزد، تماسی که بابت مفقودی پدرش گرفته شده. و وقتی میگم موضوعات بی ربط یعنی چیزهایی که هیچ ربطی به گزارش مفقودی پدرش تامس نداشت. همین رفتار عجیب تام باعث شد که جوانا موضوع رو با رئیس شیلا در میون بذاره. آخرش هم دوتایی تصمیم گرفتن شخصاً برن خونه تام و هم گزارش رو حضوری کامل کنن و همین که یک بررسی بکنن دیگه، ببینن اصلا تو خونه تام چه خبره. حداقلش این بود که میتونستن از نزدیک رفتار تام رو ببینن، لوکیشن رو ببینن و به خودشون مثلا بگن که اوکی شک و حس بد ما بی دلیل بوده یا اینکه نه. میرسن به اون لوکیشن، یک خونه 2 طبقه 3 خوابه بزرگ بود اونجا. خونهشون یکی از خونه‌های شبیه بقیه خونه‌های اون محله بود، یعنی اون منطقه اون محله اینجوری بود که خونه‌ها همه شبیه هم ساخته شده بود و دور یک زمین گلف هم بود خونه‌ها. یک زمین گلف خیلی بزرگ. تقریبا خونه‌ها دیوار به دیوار هم قرار داشتن. یک وانت سیاه بزرگ هم جلوی درایو وی چسبیده به در گاراژ پارک شده بود. در میزنن، تام در رو باز میکنه، با یه شلوارک سفید و پیرن آبی آسین کوتاه آمده بود. خیلی معمولی سلام کرد و مامورا هم سریع وارد خونه شدن. رفتار تام باز هم خیلی نرمال بود. چیزی که بلا فاصله به چشمشون خورد وضعیت عجیب خونه بود. حالا وقتی میگم وضعیت عجیب خونه یعنی چی؟ ببینید مأمورهای پلیس به زور میتونستن توی اون خونه راه برن، چون همه جا پر بود از وسایل شکسته، ابزار و تجهیزات ساختمونی و باکس هایی که تا سقف بعضیاشون چیده شده بودن رو هم. خونه انقدر شلوغ و درهم بود که مأمورها حس میکردن اینجا اصلا قابل زندگی نیست. چطور میشه 1 یا 2 نفر توی خونه‌ای که انقدر شلوغه و پر از لوازم و خرت و پرت زندگی کنن؟ از تام میپرسن، میگن چرا خونت این شکلیه؟ و تام ذره خجالت میکشه، با خجالت توضیح میده که واقعیت من در حال جدایی از همسرم هستم. اومدم دارم با پدرم زندگی میکنم و چون این خونه رو میخوایم بفروشیم باید یه سری بازسازی براش انجام بدم. این شلوغ کاری که میبینید برای همینه. باید بازسازی تموم شه و بعد من بتونم خونه رو مرتب کنم و برای فروش بذارم. چیز دیگه ای که مامورا میفهمن این بودش که تام خودش هم کارش پیمانکاری بود و خب بیشتر کارها رو تنهایی انجام میداد و از پیمانکاری هم خوب سر در می آورد. به پلیسا میگه که من همزمان دارم روی 8 تا پروژه کار میکنم و خب این باعث شده که نتونم خیلی به خونه برسم. وقتی اینکه بخوام خونه رو خیلی مرتب کنم واقعا ندارم. مامورا اجازه میگیرن که ما میتونیم یه گشت ساده‌ای توی خونه بزنیم و تام بهشون میگه که آره حتما. و این در حالیه که دوربین‌های روی لباسشون داره همه چیز رو ضبط میکنه. همه جا رو میگردن، یعنی همه خونه رو همجوری نگاه ساده‌ای میندازن اما هیچ اثری از تامس پیدا نمیکنن. اما چند تا چیز عجیب به چششون اومد. وقتی میرسن به تخت تامس و میپرسن که این تخت کیه و تام میگه که تخت پدرمه، متوجه میشن که تختش دوشک نداره. خب مگه میشه یه نفر روی تخت بدون دوشک بخوابه؟ از اون طرف یکی از دستشویی ها هم پرده حموم نداشت. یک سری از وسایل تامس هم همینجوری روی هم انبار شده بودن، تلمبار شده بودن، میگن نمیدونم، رو هم ریخته شده بودن و یه حالتی بود که انگار این وسایل جمع شده که ریخته بشه دور. از تامی موضوع رو میپرسن، میگن اینا لوازم پدرته؟ میگه آره. میگن که برای چی جمعشون کردی حالتی که مشخصه میخوای اینا رو بریزی دور؟ تام توضیح میده که همونطوری که بهتون اشاره کردم من و پدرم در حال اسباب کشی هستیم و خب یه سری وسایلمون رو داریم جمع میکنیم، اون چیزایی که نمیخوایم رو میذاریم یه گوشه کنار که یا بریزیم دور یا مثلا بدیم به یه سری خیریه. حتی این رو هم منشن میکنه که من یه سری از لباسهای پدرم رو که نیاز نداشت انداختم توی فلان صندوقی که مثلا توی فلان خیابونه یه صندوقی بود برای حالت کمک‌های خیریه. مردم وسایلی که خودشون نیاز نداشتن ولی دور هم نمیخواستن بریزن رو تو اون صندوق مینداختن. چیزای دیگه‌ای که توی اتاق تامس نظر پلیس ها رو جلب کرد و میخوام بهتون بگم. متوجه شدن که یکی از دیوارها ضربه‌ای بهش وارد شده و خراب شده بود و خب این ضربه خیلی نظر پلیس ها رو جلب کرد. بهش میگن این ضربه چیه؟ دیوار چرا خراب شده؟ و تام میگه که گفتم بهتون که داریم مثلا بازسازی انجام میدیم و خب این ضربه، این سوراخی که تو دیوار هست هم بر اساس اون بازسازی به وجود اومده. و این برای پلیس ها عجیب بود. دقیقاً همون شبی که پدر تو از خونه به گفته تو زده بیرون و گم شده و دیگه برنگشته، تو هم مشغول بازسازی کردن دیوارای اتاقش شدی. به علاوه این که از چشم اون گروهبانی که رفته بود و داشت چک میکرد، اون دیوار اصلا خرابیش
هیچ سوراخی که حالا توش به وجود اومده بود شبیه یک کار معمولی برای کار ساختمون و بازسازی و اینا نبود. شکش به تام موقعی بیشتر شد که دید روی بدن تام پر از خراش و کبودیه. بهش میگن این زخما و کبودیا چیه روی بدنت؟ و تام میگه که این زخما موقع کار کردن توی ساختمون به وجود اومده. گروهبان مستقیم از تام این رو میپرسه که ببین مطمئنی با پدرت دعوات نشده؟ مطمئنی بینتون درگیری به وجود نیامده و این زخم ها به خاطر دعوا و درگیری با پدرت نیست؟ و اینجا بود که تام توی جواب مستقیم دادن گیر کرد و ذهن و مدل حرف زدنش به هم ریخت. هی تته پته میکرد، استرس گرفت، هول شد. مأمورها هم مثل اون خانومی که پای تماس 911 بود متوجه این موضوع شدن که تام مدام داره حواسش پرت میشه، حرفهای بی ربط میزنه، از یک تاپیک به یک تاپیک دیگه میپره. مثلا همونطوری که دارن راجع به چیز مهم مثل مفقودی پدرش صحبت میکنن، اون داره راجع به رژیم غذایی سگش توضیح میده به پلیسا. یعنی یهو اینجوری عجیب غریب تاپیک رو عوض میکنه. حتی این رو هم به روش میارن، میگن که ببین تام ما احساس میکنیم تو ذره حرفات هی از یک تاپیک به یک تاپیک دیگه میپره، هی حرفات رو عوض میکنی، انگار ذهنت آماده نیست، ذهنت میپره. و تام میگه که خب آره شاید به خاطر اینکه خستم. اما آشفتگی که توی خونه بود و تمام چیزهایی که تا اینجا براتون تعریف کردم داشت به مامورهای پلیس میگفت که اینجا یک درگیری اتفاق افتاده. شکشون موقعی باز هم بیشتر شد که دیدن کیف پول و تلفن همراه تامس توی خونه است. اگر واقعا مثل ادعایی که تام کرده بود پدرش رفته بود تا سر کوچه که یک نامه ای رو چک کنه و حالا برگرده، دیگه حداقل باید تلفن همراهش رو با خودش میبرد. حالا میگیم اوکی کیف پول نیازش نیست مثلا چون چیزی نمیخواست بخره، اما چرا گوشیشو با خودش نبرده بود؟ چون چیزهایی مثل کیف پول و تلفن همراه چیزهای ضروری حساب میشن. تمام اینا فقط و فقط داشت به پلیس ها یک چیزو میگفت، اونم این که تامس دیگه زنده نیست. حالا اینجا رو گوش کنید. این تصوری که داشتن از اینکه اوکی تام داره یه سری چیزا رو دروغ میگه، داره قایم میکنه، تام یه کارایی کرده و تامس دیگه زنده نیست، با کشف لکه ها و پاشش های خون در واقع بگم، خون خوش شده روی قسمت های مختلف خون قوی تر شد. یه مقدار خون پیدا کردن که حتی روی یک فرش کرم رنگی پایین پله ها وجود داشت و سفت و خوش شده بود. به تام میگن که اینا چیه؟ اینا لکه خونه؟ تام خیلی ریلکس میگه که آره شاید پدرم چند روز پیش که داشته تست قند خون میداده یه مقدار مثلا از خونش حالا ریخته رو زمین و کلا اون لکه های خون رو به چند تا اتفاق خیلی بی اهمیت دیگه ربط داد. اما خب برای این دوتا مأمور یک چیزی مشخص بود، تام بیش از حد بی تفاوت بود نسبت به چیزی که داشت جلوی چشم همه اتفاق میافتاد. برای همین مأمورا چند تا نیروی دیگر رو هم صدا میکنن تا بیان توی خونه. اونها هم وقتی اومدن و وضعیت خونه رو بررسی کردن همشون بلا استثنا به این نتیجه رسیدن که بله یک چیزی توی این خونه خیلی مشکوکه. از تام میخوان که با ما میای به پلیس استیشن تا بیشتر با هم صحبت کنیم و تام قبول میکنه. البته نه خیلی راحت، اولش یه مقدار مقاومت میکنه اما در نهایت کوتاه میاد و خب داوطلبانه سوار ماشین پلیس میشه، صندلی عقب میشینه و میبرنش به پلیس استیشن تا بیشتر باش صحبت کنن. تام میشینه توی اتاق بازجویی، بالای سرش یک دوربین وجود داره و همه چیز رو داره ضبط میکنه. کاراگاه رابرت میلر و جرمی هیل مسئول بازجویی کردن با تام بودن، میان روبروش میشینن، شروع کردن به پرسجو. تام اولش مؤدبانه باهاشون حرف میزد و خط زمانی ناپدید شدن پدرش رو مرور میکرد باهاشون. مدام هم دلیل‌های مختلف می آورد که پدرش کجا ممکنه رفته باشه. پلیسا بهش میگن واقعا فکر میکنی پدرت کجاها رفته؟ کجا ممکنه باشه؟ میگه که شاید پدرم با قطار رفته دیدن مثلا برادرم یا دیدن اون یکی خواهرم یا حتی شاید رفته یکی از دوستاش رو ببینه. تام با این حرفا سعی داشت به پلیس‌ها این رو نشون بده که ناپدید شدن پدرم بی خطر و عادیه. اما همزمان وقتی که پلیس داشت با همسایه ها اون اطراف صحبت میکرد، سناریویی که اونا داشتن میگفتن کاملا متفاوت بود. همسایه ها به پلیس میگن رابطه این پدر و پسر volcanic relationship بود. یعنی رسما این اصطلاح رو به کار میبرن، میگن اصلا خیلی طوفانی بود همه چیز بین این دو نفر.
خیلی از همسایه‌ها بارها و بارها دیده بودن که این پدر و پسر جلوی حیاط با هم دعوا کردن، داد و بیداد کردن. یک همسایه دیگه هم شاهد چیزی بود. میگه که همون شبی که تامس ناپدید شده، من دیدم که تام خیلی سریع وانتش رو عقب برده داخل گاراژ. این موضوع رو از خود تام هم میپرسن و تام میگه که آره، من و پدرم یه ذره رابطمون با هم پرتنشه، بعضی وقتا با هم دعوا میکنیم. حتی میگه قبل از اینکه اون شب پدرم مفقود شه ما با هم یک جر و بحثی داشتیم. بهش میگن سر چی با هم به مشکل خوردین؟ میگه سر وضعیت خونه. اینقدر خونه به هم ریخته بود که همیشه باعث میشد ما سر وسایل مختلف و چیزهای مختلف با هم به مشکل بخوریم. تام و تامس با اینکه اعصاب همدیگر رو خورد میکردن و خیلی رو مخ هم بودن، اما مجبور بودن همچنان زیر یک سقف زندگی کنن. در واقع تام نمیتونست پدرش رو ول کنه، چون تامس از همسرش داشت جدا زندگی میکرد. شرایط یا روحیاتش با قوانین و محدودیت‌های یک مجتمع مخصوص سالمندان سازگار نبود و خب تنها کسی که براش مونده بود پسرش تام بود. تام و تامس تلاش میکردن که با هم بسازن. بینشون عشق بود، همدیگر رو دوست داشتن، اما خب بعضی وقتا هم جنگ و دعوا بینشون پیش میومد. از اون طرف برای اینکه شدت این جنگ و دعوا و جر و بحث رو کمتر بکنن، سعی میکردن که هر کدوم سرشون تو زندگی خودشون باشه. سعی میکردن خیلی با هم وقت نگذرونن، خیلی با هم حرف نزنن، خیلی به کار همدیگه کار نداشته باشن. تنها نقطه مشترکی که اونها رو کنار هم نگه می‌داشت سگشون مارگو بود. تام به سگشون میگفت بچه پشمالوی ما. مارگو رو از وقتی که پاپی بود بزرگ کرده بودن و هم خودش هم پدرش عاشق مارگو بودن و براش وقت میذاشتن. براش غذای مخصوص درست میکردن، بیرون میبردنش، باش بازی میکردن و در کل مراقبتش رو با هم تقسیم کرده بودن. پس با وجود علاقه‌ای که تامس به مارگو داره، هیچ دلیل منطقی وجود نداشت که تامس نصف شب وسط پیاده روی مارگو رو ول کنه و یهو ناپدید شه. از اون طرف یک تعدادی از نیروهای پلیس در حال جستجو توی خیابان‌های اطراف پارک‌ها بودن، اما هیچ اثری از یک مرد 71 ساله پیدا نکردن. وقتی با مردم و شاهدها صحبت کردن، نه کسی این مرد رو دیده بود، یعنی یک مردی با این مشخصات، و نه نشونه‌ای از حضورش شایع پیدا کردن. الان پلیس داره نگرانیش بیشتر و بیشتر میشه که یک بلایی سر تامس اومده و رفتار تام هم هی داره مشکوک و مشکوکتر میشه. پس در نهایت میتونن در عرض چند ساعت حکم بازرسی خونه تام رو بگیرن. خب وقتی که خونه رو میگردن، ماشین، کامپیوتر، موبایل و کلا هر ابزاری، هر چیزی، هر دیوایسی که برای تام یا تامس میتونه باشه رو هم ضبط میکنن دیگه. یه سری تجهیزات ویژه میارن که لکه های خونی که با چشم نمیشه دید رو با اونها بتونن پیدا کنن توی خونه. لکه های خونی که معمولا توی پرونده های جنایی شخص قاتل تلاش کرده پاکش کنه، اما خب با یه سری تجهیزات میشه پیداشون کرد. و نتیجه چی نشون میداد به پلیس ها؟ اینکه توی بخش های مختلف خونه خون پیدا شده. اما ترسناکترین کشف توی خود اتاق خواب تامس اتفاق افتاد. مامورا یه سگ مخصوص آوردن، سگی که برای پیدا کردن جسد آموزش دیده بود. این سگ همین که وارد اتاق شد یهو رفتارش تغییر کرد. شروع کرد به بو کشیدن، بعد مکث کرد و درست یه جا وسط اتاق وایساد. بعد با حالتی مشخص، با یه سری رفتار خاصی که فقط مربیاش این رفتار رو میفهمیدن، نشون داد که همین تازگی‌ها اینجا جسد بوده. بوی جسد انسان رو تو این اتاق فهمیده و همین کافی بود تا پرونده ساده مفقودی تبدیل بشه به یک تحقیقات کامل برای قتل. ما الان رسیدیم به شب چهارشنبه 8 آگوست و دقیقاً 24 ساعت از مفقودی تامس گذشته. پلیس کاملا مطمئنه که یک اتفاق وحشتناکی افتاده و خب پای تام، پسر تامس، کاملا وسط بود. برای همین هی حکم‌های بیشتری گرفتن، مثلا بتونن تلفن همراه یا سوابق اینترنتی هر دو تا مرد رو بررسی کنن، ببینن چه چیزهایی سرچ کردن یا هر چی. و از اون طرف هم توی اتاق بازجویی فشار داره روی مظنون اصلی، یعنی تام، بیشتر و بیشتر میشه. تام همچنان توی پلیس استیشن نشسته بود، داشت به سوالها جواب میداد و مامورها مستقیم بهش گفتن ببین به نظر ما پدرت یک آسیبی دیده. یعنی خیلی رک و سریع انگشت اتهام رو شروع کردن چرخوندن به سمت تام. وقتی که به تام میگن ما فکر میکنیم پدرت یک آسیبی دیده و یه جورایی تو بهش آسیب رسوندی، تام اول تعجب میکنه، بعد گیج میشه، بعد عصبانی میشه، اما همچنان کلماتش بریده بود، انگار نمیتونست یک جمله بندی کامل و مرتب رو داشته باشه. یه چیزی که چند بار تکرار میکنه و به کاراگاه‌ها میگه اینه که شما دیوونه اید.
اما خب هرچی کارآگاه‌ها بهش فشار می آوردن که ببین اگه چیزی هست به ما بگو یا ما باور داریم که یک اتفاق بدی برای پدرت افتاده، همچنان تام اصرار داشت که نه، پدر من زنده است و مطمئنم یه جایی بیرونه. برسیم به صبح پنجشنبه 9 آگوست. الان بیش از 7 ساعته که از بازجویی گذشته. تام هیچ حرفی به پلیس ها نزده که بتونه مستقیم راجع به گم شدن و یا مفقودی پدرش تامس باشه. یعنی مثلا یک جزئیات مهمی بده به پلیس، منظورم همچین چیزیه. اما خب پلیس مطمئن بود که مظنون یعنی تام داره خودش رو میزنه به اون راه، داره خودش رو میزنه به بیخبری و اتفاقا دقیقاً خوب میدونه که چه بلایی سر پدرش آورده. خب کارآگاه‌های اولی خسته شدن و شیفتشون رو عوض کردن. جاشون رو کارآگاه دیوید یانوش و کایل گتری گرفتن. وقتی که خلاصه پرونده رو خوندن و شنیدن، یکی از صدفان‌ها بی پرده گفت ما هممون احساس می‌کنیم که تام پدرش رو کشته. شواهد هم داره همینو به ما نشون میده. هیچ توضیح منطقی دیگه‌ای وجود نداره. ما فقط باید تام رو مجبور کنیم که اعتراف کنه. دیوید و کایل تصمیم میگیرن که روش بازجویی رو عوض کنن که شاید جواب بگیرن، شاید تام به چیزی اعتراف کنه. برای همین تام رو از اتاق بازجویی میبرن بیرون که یه ذره حال و هواش عوض شه، یه ذره حالت مهربونی بهش نشون بدن، براش یک کافی میخرن. هدفشون این بود که اون حالت گارد و دفاعی که تام داره از بین بره. بعد بهش گفتن که مگه تو نمیگی که باور داری پدرت با یک قطاری رفته جایی؟ بیا بریم سمت ایستگاه قطار و فیلم دوربین ها و اینا رو همه رو بررسی کنیم، ببینیم آیا واقعا پدرت اون شب سوار قطاری شده یا نه. تام هم میگه باشه، آره حتما بریم چک کنیم. سوار ماشین میشن اما دم ایستگاه قطار نمیرن. در واقع داشتن با ماشین دور تا دور شهر میچرخیدن، دنبال جاهایی بودن که متروک است، جاهایی که مثلا یک نفر میتونه یک قتلی انجام بده و یک جسدی رو مفقود کنه. میخواستم ببینن که آیا تام ریاکشنی نشون میده. امیدوار بودن اگه مثلا به یک محل خاصی برسن، مثلا یکی از محلهایی که تام ممکنه جسد پدرش رو اونجا انداخته باشه، تام میتونه یک رفتاری از خودش نشون بده که لو بدتش، چون خب این مورد خیلی تو کیس های جنایی پیش میاد. قاتل احساسی میشه، قاتل احساس عذاب وجدان میکنه، مخصوصا وقتی قتل یکی از نزدیکهای خودش رو انجام داده باشه. پلیس ها هم هدفشون همین بود. حالا همجوری که دارن رانندگی میکنن و تو شهر میچرخن، دوباره یکی از کارآگاه‌ها به تام میگه که ببین به ما میگی تامس کجاست، پدرت کجاست؟ ولی تام همچنان جوابش این بود که نمیدونم، من هیچ ایده‌ای ندارم پدرم کجاست. ماشین رو میبرن سمت یک صندوق خیریه، همون صندوق خیریه‌ای که عقب‌تر ما گفتیم تام به پلیس گفته بود لباس‌های پدرش رو برای خیریه انداخته. بعدش میرن دور محله‌هایی میچرخن که تام ادعا کرده بود برای خرید خونه اون اطراف رو توی چند روز اخیر گشته. میرسن به زمین گلفی که نزدیک خونشون بود و تام همچنان میگفت که من هیچ خبری از تامس ندارم، نمیدونم پدرم کجاست. اما وقتی از کنار یک برکه توی زمین گلف رد شدن، یهو خیلی بی ربط تام یه سوالی پرسیدش که جسدا میان روی آب یا غرق میشن؟ همین سوال عجیب کارآگاه‌ها رو حساس‌تر کرد. بهش جوابی ندادن، فقط داشتن به رانندگی ادامه میدادن. اما خب این سوال خیلی عجیبه. میدونید یه حالتی بودن که منتظر بودن تام بیشتر صحبت کنه، بیشتر حرف بزنه. در نهایت رسیدن به یک زمین خاکی خلوت، یه جایی که خیلی پر رفت آمد نبود و خب میتونست یک محلی باشه برای مفقود کردن جسد. وقتی اونجا وایسادن تام خیلی مضطرب شد. ببینید در حدی اضطراب گرفت که حاضر نبود از ماشین پیاده شه و همین واکنشش به کارآگاه‌ها داشت فقط و فقط یه چیزو نشون میداد، اونم این که این نقطه مهمیه، این پوینتی اتفاقی افتاده. اما خب همچنان تام هیچ جوره نمیخواست قبول کنه که پدرم مرده، یک اتفاقی براش افتاده یا من کاری کردم. توی اتاق بازجویی که بودن به پلیس گفته بود که یه سری مشکلات جسمی زیادی داره، هم جسمی هم روانی. گفته بود که من فشار خون دارم، آسم دارم و همینطور درگیر افسردگی و استرس هم هستم. و حالا الان که توی اون پوینت وایساده بودن و از اون لوکیشن ترسیده بود و میشه گفت فشار بازجویی هم روش بیشتر شده بود، مدام به پلیس ها میگفت حالم بده، به داروهام نیاز دارم، داروهامو از خونه برام بیارید. کارآگاه‌ها برای اینکه تام بیخیال شه بهش میگن باشه اوکی ما میریم داروهاتو میاریم. اما از نظرشون تام کاملا سالم به نظر میومد. خسته بود، یه ذره پریشون بود، اما کاملا هوشیار بود، متمرکز بود و سر حال حرف میزد. حالتی نبود که ارجنت به داروهاش نیاز داشته باشه. اما خب تام مدام داشت از پلیس ها این رو میخواست، میگفت که من به داروهام نیاز دارم، یا حتی یه جایی گفت من به مراقبت پزشکی نیاز دارم، حالم خوب نیست.
اما برای کاراگاه‌ها این بیشتر شبیه بهانه‌گیری بود. انگار می‌خواست از زیر این فشار در بره، انگار می‌خواست یه ذره محیطش رو عوض کنه تا حالش بهتر شه و بتونه دروغ‌های بیشتری به کاراگاه‌ها بگه. برای همین مستقیم بهش میگم ببین، بیمارستان رفتن تو هیچ چیزو عوض نمی‌کنه، بلکه اگر ما ببریمت بیمارستان فقط و فقط راه فرارت رو آسان‌تر می‌کنه. و خب ما نمیتونیم بذاریم این اتفاق بیفته. تام برای بار چندم مجدد به مامورها میگه که ولی من واقعا به رسیدگی پزشکی نیاز دارم. دیوید، یکی از کاراگاه‌ها، خیلی محکم جواب داد نه نداری و اینو جوری گفت که کاملا روشن کنه تام با این ترفندان نمیتونه بازجویی رو از مسیر خارج کنه. خب اون رانندگی طولانی و چند ساعته تموم شد و دوباره برگشتن به پلیس استیشن و بازجویی رو از نو ادامه دادن. ساعتها گذشته، کاراگاه‌ها دارن بی‌وقفه با اتهام‌های مختلف به تام فشار میارن و احساسات و عواطف تام مدام داره آپ اند داون میشه. مثلا یه بار خیلی محکم میگفتش که من بیگناهم، خیلی تعجب میکنم که این همه اتهام به من وارد کردید، من گیج شدم با حرفایی که شما بهم میزنید. و لحظه بعد توی دستمال کاغذی گریه میکرد و هی با یک صدایی که داره میلرزه تکرار میکرد بابام کجاست؟ و اینو هی نان استاپ میگفت بابا کجاست، بابا کجاست، بابام کجاست. کاراگاه‌ها همچنان باور داشتن اون زمین خاکیه کلید اصلی ماجراست. اما خب اون یک زمین کوچیکی نبود که بگیم برن یکی 2 ساعت بگردن. اون زمین بزرگی بود و خب اگر خود تام اعتراف میکرد که آیا جسدی توی اون زمین انداخته یا نه، برای کاراگاه‌ها خیلی راحت تر بود تا بخوان چندین و چند روز کل اون زمین رو بگردن. برای همین یه کاری میکنن، دوباره تام رو سوار ماشین میکنن و میبرنش سمت اون زمین خاکی به امید اینکه شاید یک واکنشی نشون بده یا توی حالت خیلی بهتر اعتراف کنه. میرن اونجا، تام دوباره وارد اون زمین میشه اما هیچ حرفی نمیزنه و خب دوباره برمیگردن پلیس استیشن. وقتی که مجدد برگشتن به پلیس استیشن، فشار برای بازجویی روی تام بیشتر شده بود و خب تام هم آشفته تر بود. یعنی جوری بود که کاراگاه‌ها فکر میکردن الان نزدیکه که تام به اون نقطه شکست برسه. در واقع همون لحظه‌ای که شخص مظنون دهن باز میکنه و اعتراف میکنه، فقط برای اینکه خودش رو خالی کنه، برای اینکه فشار از بین بره. اما خب تام همچنان حرفی نمیزد. واسه همین به خودشون فکر کردن که اوکی، شاید اگر با یه کسی ملاقات کنه که میشناستش و به اون آدم اعتماد داره حرف بزنه. اتفاقا تام چندین و چند بار درخواست کرده بود که به خواهرم زنگ بزنید یا به یکی از دوستهای نزدیکم. یک دوستی داشت که هم دوستش بود هم شریک کاریش بود، خیلی با هم نزدیک بودن، به اسم کارل. گفته بود که مثلا من با کارل صحبت کنم، اجازه بدید بهش زنگ بزنید بیاد. اما خب کاراگاه‌ها گفته بودن نه. اما توی این پوینت از بازجویی یهو این به سرشون مثل جرقه زد که خب اوکی، بذار همون رفیقش کارل رو صدا کنیم. خب ازتون میخوام از اینجا به بعد رو با دقت خیلی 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 بیشتری گوش کنید، چون هر دیتیلزی که از اینجا به بعد میخوام بهتون بگم مهمه. حرفای کاراگاه‌ها، حرفای تام، رفتار بقیه، البته به قبل از این هم مهم بود اما از اینجا به بعد خیلی مهمتره. کارل رو صدا میکنن اداره پلیس، میاد و همه چیز رو براش رو میکنن. میگن که ببین، ما شواهد خیلی زیادی داریم که دوست تو، همکار تو تام، پدرش رو به قتل رسونده. میگن که ما توی خونش کلی خون پیدا کردیم، خون همه جای خونش بود. و به کارل میگن ما یک فیلمی پیدا کردیم که داره نشون میده تام در حال دور انداختن لباسهای خونیه و ما باور داریم اون لباسهای خونی متعلق به پدرش تامسه. میگن ما به اون نقطه‌ای رسیدیم که مطمئنیم تام پدرش رو کشته، فقط نیاز داریم که تام به ما بگه جسد رو کجا دفن کرده، با جسد چی کار کرده. برای همین به توی کارل نیاز داریم کمکمون کنی، شاید باعث بشی که تام اعتراف کنه و خب ما بتونیم محل دقیق دفن جسد رو پیدا کنیم. حالا اینم بماند که کارل از شنیدن این حرفا کاملا شاک شده بود. کارل اصلا باورش نمیشد که دوست صمیمی من، دوستی که اینقدر باهاش مثلا حالا جورم و رفیقیم و تو کار حتی با هم یه سر وقت میگذرونیم، قادر به این باشه که پدر خودش رو به قتل برسونه. این رو هم به پلیس ها میگه تا جایی که من اطلاع دارم رابطه تام و تامس پر از محبت بود. میگه من هیچ وقت نشونه ای از خشونت بین این 2 نفر ندیدم. اما خب در نهایت قبول میکنه که حتما با پلیس ها همکاری کنه. بهش اجازه میدن که وارد اتاق بازجویی شه. وارد میشه، تنها با تام حرف میزنه و این در حالیه که مأمورها دارن همه چیز رو از طریق دوربین ها و حالا این ور اون ور اتاق زیر نظر میگیرن. اول
اولش که کارل وارد اتاق میشه با یک آغوش گرم وارد میشه، تام رو بغل میکنه، بعد میشینن روبروی همدیگه، با یک صدای آرومی میگه که تام دارن بهت اتهام قتل میزنن. تام شونه‌هاشو میندازه بالا و میگه محاله. کارل بهش توضیح داد که ببین پلیس مدرک کافی برای متهم کردن تو رو داره و بعد خیلی رک و بی‌پرده پرسید تام ممکنه این اتفاق افتاده باشه؟ تام خیلی قاطعانه به دوستش کارل گفت نه. خب کارل هم اومد و تام به کارل هم هیچ اعترافی نکرد. کارل از اتاق میره بیرون و بازجویی مجدد شروع میشه. کاراگاه‌ها میرن سراغ فیز بعدی. تهدیدش میکنن. تهدید به این که ببین اگر محل دفن جسد پدرت رو بنگی باید تا $1,000,000 خسارت به شهرداری بدی. یا بعدم بهش میگن ببین ممکنه تا آخر عمرت بری زندان چون تو اصلا با ما همکاری نمیکنی، اما اگر همکاری کنی حکم بهتری میگیری، حکم کمتری میگیری. ولی خب تام همچنان اعتراف نمیکرد، فقط مدام تکرار میکرد که پدرم گم شده. اینقدر این جمله رو میگه که یکی از مامورها بازجوها اعصابش خورد میشه و فریاد میزنه سرش که آره پدرت گم شده چون تو کشتیش. و تام عصبانی میشه، میزنه زیر گریه و با عصبانیت و گریه به اون مأمور میگه که نه. حال تام خیلی بد بود، برای همین چندین و چند بار درخواست میکنه که بازجویی رو قطع کنید و من میخوام برم خونه. پلیس هم داشت با ناباوری به تام نگاه میکرد، یه حالتی که واقعا فکر کردی ما میذاریم تو برگردی به کرایم سین و مدارک رو دستکاری کنی؟ واقعا فکر کردی ما میذاریم بری خونه؟ خب تا اینجا هر نقشه‌ای بازجوها ریختن، جواب نداده، تا دم اعتراف گرفتن رفتن، اما خب نتونستن اعترافی بگیرن و با خودشون میگن اوکی وقت اینه که یک نقشه جدیدی بریزیم وسط. میرن سراغ سگ خانواده، سگ تام و تامس، مارگو رو میارن، دایرکت میبرن با اتاق بازجویی تام. مارگو به محض اینکه وارد میشه با ذوق دم سیاه‌سفیدش رو تکون میده، با شوق میدوه سمت باباش یعنی تام. تام با دیدنش برق توی چشاش میاد، بغلش میکنه، نازش میکنه و اون حس آشنایی آرامش به صورتش برمیگرده. بعد از کلی قربون صدقه رفتن، مارگو آروم کنار پای تام روی زمین دراز میکشه. ولی خب وسط بازجویی بودن دیگه، یعنی اصلا این یکی از ترفندهایی بود که بازجویی رو ادامه بدن. دیوید خیلی صاف و بی‌پرده به تام میگه ببین تو پدرتو کشتی. تام دوباره تو خودش فرو میره، یه ذره فکر میکنه، صداش میلرزه، بغض میکنه و میگه که نه نکشتم. کاراگاه بهش میگه ببین بابات به خاطر تو مرد و بدتر از اون این سگ بیچاره هم شاهد همه چیز بوده. تام هیچی نمیگه، میره عقب تکیه میده به صندلی و نگاهش پر از گیجی و سردرگمی بود. چندین ثانیه سکوت میکنه و بعد باز دوباره بعد از فکر کردن میگه که نه من پدرمو نکشتم. کاراگاه مجدد بهش فشار میاره، میگه چرا کشتی؟ تو پدرت رو کشتی، پدرت الان مرده و فقط باید محل جسدش رو به ما بگی کجاست. تو خودت هم میدونی پدرت رو کشتی، ولی موضوع اینه که نمیخوای با خودت صادق باشی. چطور میتونی اینجا بشینی و انقدر ریلکس به ما بگی که نه من پدرم رو نکشتم، در حالی که سگت همینجا نشسته شاهد همه چیز بوده و دیده که تو پدرت رو به قتل رسوندی؟ به سگت نگاه کن، سگت همه چیز رو میدونه. میدونی چرا این حرف رو میزنیم؟ چون سگت از وسط خونهای پدرت رد شده. تام وقتی اینو میشنوه واقعا شاک میشه. کارآگاه‌ها در ادامه بهش میگن که ما روی پنجه‌های مارگو آثار خون پیدا کردیم. این آثار خون متعلق به پدرته و چون سگ تو شاهد قتل بوده و از نظر روانی آسیب خیلی زیادی دیده باید یوتنایز شه. برای دوستانی که نمیدونن من این اصطلاح رو یک توضیحی بدم. یوتنایز یعنی کشتن با روش انسانی و بدون درد. مثلا وقتی یک حیوانی مریضه یا آسیب خیلی جدی دیده و دیگه درمان پذیر نیست میتونن یوتنایزش کنن. یا مثلا یک حیوانی که از شدت پیری زیاد داره اذیت میشه، با دارو یا تزریق خواب‌آور آروم و بدون درد حیوان رو میکشن. تا اینو به تام میگن، تام نگاهش میره سمت مارگو که بیخیال روی شکمش ولو شده بود، احساس آرامش بهش دست داده بود که الان پیش تامه و مامورا هم بهش میگن ما یه چند دقیقه تو و مارگو رو با هم تنها میذاریم که باش خدافظی کنی و حرفای آخرت رو بزنی. همین که کاراگاه‌ها از اتاق خارج شدن و در رو بستن، تام روی زمین خودش رو انداخت کنار مارگو، صورتش رو چسبون به بدنش و در حالی که همینطوری گریه میکرد سگش رو نوازش کرد. بعد از چند دقیقه مامورا اومدن و مارگو رو بردن به یک شلتر. بعد از اینکه مارگو رو بردن به تام گفتن که ببین سگت دیگه رفت، فراموشش کن. تو نه تنها پدرت رو کشتی بلکه باعث کشته شدن سگت هم شدی. و همین جمله کافی بود که تام کامل از هم بپاشه.
شروع کرد به جیغ زدن. چندین و چند بار محکم مشتشو کوبید روی میز، محکم مشت میکوبید تو سر خودش. شروع کرد موهاش رو کندن، پیرنش رو از شدت فشار روانی پاره کرد و بعد از تمام این کارا بیحال روی صندلی ولو شد، انگار تمام انرژیش از بدنش رفته باشه بیرون. و خب از نگاه پلیس تمام این رفتارها فقط و فقط داشت یک چیز رو نشون میداد: گناهکاری، حس گناهکار بودن. اما خب تام همچنان داشت همه چیز رو انکار میکرد. مامورها بعد از چند دقیقه یک حرف دیگه‌ای به تام میزنن. گفتن ما جسد تامس رو پیدا کردیم و بردیمش داخل سردخونه و بدن تامس پر از جای چاقو بود. تام وقتی داشت این چیزا رو میشنید دست به سینه نشسته بود، خیلی بی‌تفاوت به نظر می رسید و تقریبا هیچ واکنشی به این حرفهای مهم نشون نمیداد. اینجا اون یکی بازجو کلافه شد، اسمش کایل بود و محکم کوبید رو میز و گفت ببین ما همین الان به تو گفتیم جسد پدرتو پیدا کردیم که پر از جای زخم چاقوه و تو هیچ اهمیتی نمیدی، همین نشستی داری ما رو نگاه میکنی. تام همونطوری که نگاهش رو انداخته بود روی زمین و با مامورها چشم تو چشم نمیشد، با یک صدای آرومی گفت من پدرم رو نکشتم. کاراگاه‌ها داشتن بیشتر روش فشار می آوردن، بهش میگن چرا تو پدرت رو کشتی و تام با ململ میگه من هیچ ایده‌ای ندارم و کاراگاه‌ها فریاد میزدن سرش که چرا تو میدونی چی شده. مدام بهش ریمایند میکردن پلیس مدرک داره، دیر یا زود باید اعتراف کنی، اینجوری به نفع خودته، حکم کمتری میگیری. و یک چیز مهمی به تام میگن ببین شاید ذهنت به خاطر اون شاک روانی حقیقت رو سرکوب کرده. حتی بهش میگن که نکنه تو تحت تاثیر داروهای اعصاب و روانی که میخوردی قرار گرفتی و حالا تو یک خشم آنی پدرت رو با چاقو به قتل رسوندی. و ببینید بچه‌ها، هر چقدر که زمان بازجویی داره طولانی تر میشه، دفاع کردن تام از خودش ضعیفتر میشه و اون هیجان داخل صداش داره کمتر میشه، از بین میره. کم کم ناامیدتر شد، ساکت‌تر شد و بیشتر میشه گفت فرو رفته بود تو فکر. و خب مامورها اون لحظه رو گلدن تایم در نظر گرفتن و دیدن. سریع ازش پرسیدن که فکر میکنی بین تو و پدرت دقیقاً چه اتفاقی افتاده؟ برای اینکه بیشتر بتونن کمک کنن بهش تا اعتراف کنه، یکی یکی شروع کردن به ریختن سناریوهای مختلف روی میز، راجع به سلاح قتل، راجع به خیلی چیزهای دیگه. مثلا بهش گفتن که شاید دعواتون شده و یک چوبی چیزی دم دستت بوده، با اون چوب ضربه زدی به سر پدرت، یا شاید اصلا یک باتل آبجوی شکسته کنار دستت بوده و با اون باتل آبجو به پدرت ضربه زدی. یه ذره بیشتر فکر کن، شاید با چاقو یا قیچی به پدرت ضربه زدی. ولی خب تام به هیچ کدوم اینا جواب نمیداد. دوباره ازش میپرسن با چاقو بهش ضربه زدی؟ تام تو فکر فرو رفته بود، یه حالتی که واقعا انگار میخواست یک چیزی رو به یاد بیاره اما نمیتونست. و بعد خیلی خونسرد و یخ به کاراگاه‌ها گفت ممکنه فکر کنم همین کار رو کردم. خب این فرصت عالی بود. کاراگاه‌ها از این فرصت استفاده میکنن و ازش میپرسن که خب چیکار کردی؟ کجاشو زدی؟ تام با یه صورت بیحال جواب داد که نمیدونم، شاید تو شکمش ضربه زدم. الان 17 ساعت از این بازجویی طاقت فرسا گذشته. تام داره یک حرف‌هایی میزنه، یک اعتراف‌هایی میکنه و پلیس باید همه اینا رو کنار هم بچینه و تو گزارشش بنویسه دیگه. یکی از مامورا که اسمش دیوید بود توی گزارشش مینویسه که تام به من گفت یک قیچی برداشتم، رفتم سمت مبل و به پدرم ضربه زدم. تام گفته که اگر پدرم منو عصبانی کرده باشه احتمال زیاد بهش ضربه زدم و کشتمش. حالا چیزی که تام دقیق برای پلیس ها تعریف کرد رو میخوام بیشتر بهتون بگم، چیزی که در واقع پلیس هم تو گزارشش نوشته. تام میگه که بعد از ضربه هایی که به پدرم وارد کردم بلند شدم، رفتم طبقه بالا سمت دستشویی، بعد صدای افتادنی شنیدم و خب وقتی که رفتم دیدم پدرم کف حموم افتاده رو زمین و دیگه بیدار نمیشه، یه حالتی که به خاطر ضربه هایی که من بهش زدم نتونسته دووم بیاره و افتاده رو زمین و مرده. چندین و چند بار زدم تو صورتش که ببینم واکنشی نشون میده، اما خب به هوش نمی اومد. و همون موقع مارگو وارد حموم شده، در حالی که همه جا کف حموم زمین پر خونه. من تلاش کردم که مارگو رو از اتاق ببرم بیرون که بیشتر از این چیزی نبینه و استرس نگیره، چون خب مارگو تامس رو هم خیلی دوست داشت. بعد از اینکه مارگو رو بیرون کردم از اون بخش خونه، جسد پدرم رو توی یک پرده سبز حموم پیچیدم. بعد جسد رو از طبقه بالا آوردم طبقه پایین و بردم گذاشتم توی گاراژ توی صندوق عقب وانتم.
کارآگاه‌ها همچنان به تام میگفتن که دیتیلز بیشتری بهمون بده، بیشتر فکر کن، سوالات بیشتری راجع به این قتل میپرسیدن. اما با یک صدای گرفته‌ای تام گفت نمیدونم، همینقدر یادمه. و بعد توی سطل آشغالی که کنارشون بود بالا آورد. تو همون حال بدی که داشت و از عذاب وجدان داشت میلرزید، زیر لب داشت زمزمه میکرد ببخشید بابا، من هیچ منظور بدی نداشتم، دوستت دارم. و حتی یک پیغامی برای خواهرش داشت. من نمیخواستم پدرمون رو ازت بگیرم. اصلا نمیدونم چرا این کارو کردم. هنوزم نمیفهمم چی شد. مأمورا برای چند لحظه تنهاش گذاشتن و از پشت شیشه دیدن که بند چرمی کفشش رو درآورده و داره تلاش میکنه که خودش رو بکشه، جون خودش رو بگیره. خب سری ریختن داخل، نجاتش دادن، دستاشو بستن و همونجا بازداشتش کردن. با توجه به وضعیت روانی خیلی بدش براش حکم 50-51 صادر کردن. یعنی کسی که تو بحران روانی قرار داره و هر لحظه ممکنه به خودش یا به دیگران آسیب بزنه و خب باید چنین شخصی رو 72 ساعت حتی به اجبار بستری کنن که هم مقداری آرومتر شه، هم خطر رفع شه و هم بره برای ارزیابی روانی. الان آخر هفته شده تام رو توی بیمارستان بستری کردن و به کادر هم دستور دادن که به هیچ وجه اجازه ندید با کسی خارج از این بیمارستان و خودتون تماس داشته باشه. چند روز بعد یک پرستار جوونی میاد بالای سر تام و خلاف اون پروتکلی که بهش گفته بودن عمل میکنه. خیلی آروم بهش میگه که ببین، میدونم که توی پروندت نوشتن نباید با کسی خارج از بیمارستان در ارتباط باشی و حرف بزنی، ولی پدرت پشت خطه. بله، درست شنیدید. پدر تام پشت خط بود. یعنی چی؟ مگه تام پدرش رو نکشته بود؟ مگه پلیس ها این همه با اطمینان نگفتن ما مدرک داریم؟ مگه تام خودش به قتل اعتراف نکرد؟ پلیس ها گفتن ما فیلم داریم، ما جسد رو پیدا کردیم. تام قدم به قدم قتل پدرش رو به پلیس ها گفت. پس داستان چیه؟ بیایید یکم برگردیم به عقب. بریم به شب سه‌شنبه 7 آگوست، موقعی که تامس 71 ساله از خونه زد بیرون تا نامه ها رو از صندوق انتهای کوچه بگیره. اما برنامه تامس فقط چک کردن نامه ها نبود. تامس بعد از بررسی نامه ها راهش رو ادامه داد تا رسید به ایستگاه قطار. سوار قطار شد، رفت دیدن برادرش، بعدش هم اتوبوس گرفت، رفت سمت خونه یکی از دوستاش و اون شب رو اونجا موند. بعد از اون یعنی فرداش تامس خودش رو به فرودگاه رسوند چون تیکت پرواز داشت تا دخترش رو ببینه. و تامس هیچ کدوم از این برنامه ها رو به تام پسرش نگفته بود، چون همونطوری که اوایل پرونده اشاره کردم رابطه این پدر و پسر یه مدلی بود که خیلی همو در جریان چیزای شخصی و کاراشون نمیذاشتن. از طرفی هم موبایلش رو توی خونه جا گذاشته بود، موبایل و کیف پولش رو، از سر حواس پرتی. و خب هیچ راه ارتباطی با تام نداشت که بخواد بهش خبر بده، بگه مثلا من فردا دارم میرم خونه خواهرت، یا الان اومدم خونه دوستم، یا الان اومدم برادرم رو ببینم. این رو هم نباید فراموش کنیم، تامس یک آقای مسن، اون وابستگی که نسل جدید به تلفن همراهش دارن رو تامس نداره و خیلی طبیعیه که وسط راه یادش افتاده باشه که من موبایلمو نیاوردم. عیب نداره، چیز مهمی نیستش، حالا اگه کار واجب داشته باشم دارم میرم خونه دوستم، برادرم، دخترم، اونجا تماسامو میگیرم. در حالی که تامس داشت سفر میکرد از این ور به اون ور، پلیس فکر میکرد که مرده، کشته شده و تام هم داشت زیر شدیدترین بازجویی کل عمرش کاملا به ناحق له میشد. نکته هرس‌درار پرونده میدونید چیه؟ اینه که همون اوایل تام به پلیس ها گفته بود که احتمال داره پدرم رفته باشه تا خواهرم رو چک کنه و اگر خاطرتون باشه یه جا هم من این موضوع رو بهتون گفتم. حتی شماره خواهرش رو به پلیس ها داده بود تا پلیس ها زنگ بزنن و از خواهرش آمار تامس رو بگیرن. اما پلیس ها به جای اینکه به وظیفه‌شون عمل کنن، به جای اینکه تمام پاسیبیلیتی ها رو چک کنن و بعد اگر با خواهر تام تماس گرفتن، اگر خواهر تام گفت نه پدرم پیش منم نیست، اون موقع بیان به تام شک کنن، تمام تمرکزشون رو گذاشتن روی ساختن پرونده قتل علیه خود تام. Unbelievable. یعنی من اصلا نمیدونم چی بگم. یعنی واقعا لال شدم. ساعت 8:45 شب همون پنجشنبه، وقتی که بیشتر از 30 ساعت گذشته بود از زمانی که تام اعلام کرده بود پدرش مفقود شده، همون زمانی که تام کاملا زیر بازجویی، زیر فشاری که داشتن بهش می آوردن له شده بود، رابرت میلر با اکراه با خواهر تام تماس میگیره که حالا این نقطه‌ام توی کیس ببندن، حالا پس فردا نگن که تو چرا با مثلا خواهر خانواده تماس نگرفتی. و خب از طرفی هم میخواست بهشون بگه که
برادرت قتل انجام داده، برادرت پدرتون رو کشته. و تو همون تماس همه چیز زیر و رو شد، چون خواهر تام گفت یعنی چی؟ پدر من زنده است، الانم رفته توی فرودگاه نشسته منتظر پروازشه که برگرده خونه. چی دارید میگید شماها؟ حالا اینجا رو گوش کنید. فکر میکنید پلیس ها همینقدر میخوان هرسمون بدن؟ نه. افسرها با عجله خودشون رو رسوندن به گیت پرواز و تامس 71 ساله رو تصور کنید که نشسته کاملا بیخبر منتظره که پروازش بیاد. یک عالم پلیس بهش حمله میکنن، رسما هجوم میارن و این مرد گیجه، نمیدونه داستان چیه، چرا این همه پلیس اومده سمت من. با اینکه تامس هیچ جرمی مرتکب نشده بود دستگیرش میکنن، حقوق میراندا رو براش میخونن و میبرن تو ماشین پلیس میشوننش. و ببینید من اصلا رفتار پلیس های این پرونده رو درک نمیکنم. انگار یه مش وحشی، نمیدونم چی بگم، قشنگ انگار هار شدن، انگار در قفسه یه مش موجود وحشی رو باز کردین که بریزن و زندگی آدم ها رو خراب کنن. من همیشه تو پرونده های جنایی سعی میکنم رفتار پلیس ها رو برای شما باز کنم. مثلا اگر جای اشتباهی میکنن یا جایی زیاده روی میکنن، کم و کاستی به جا میذارن، همیشه براتون توجیه کردم، دلیل آوردم که از یک زاویه و بعد دیگه هم به کار پلیس ها نگاه کنید. چون خب واقعا کار پلیس ها مخصوصا توی دایره جنایی کار سنگینیه. اما اصلا از پلیس های این پرونده نمیتونم دفاع کنم. یعنی جز هیت گذاشتن براشون هیچ چیز دیگه ای ندارم. و نکته حال به همزن پرونده میدونید چیه؟ دقیقاً همون ساعتی که تام دیگه اعتراف کرده بود و توی پلیس استیشن سعی داشت که با بند کفش خودش جون خودش رو بگیره، سعی داشت خودکشی کنه چون باورش نمیشد که من پدر خودم رو کشتم و اصلا یادم نیست. 2 ساعت بود که مأمورها فهمیده بودن پدرش زنده است. فکر کنید. اما به جای اینکه بیان بهش بگن ببین اشتباه شده، پدرت زنده است، خوشحال باش، گذاشتن همچنان تو بازداشت بمونه و بعدش هم فرستادنش برای ارزیابی روانی. حالا از اون طرف گفتیم تامس رو دستگیر کردن. تامس کجاست؟ تامس رو بردن تو اتاق بازجویی. کدوم اتاق؟ همون اتاق بازجویی که پسرش ساعتها توش له شده. یعنی حتی پتوی زردی که داده بودن به تام تا روی خودش بندازه کنار زمین نازک یه گوشه مچاله شده افتاده بود. پلیس هیچ توضیحی به تامس نداد، نه درباره پسرش، نه درباره اتهامای دروغی که پشت سر هم به تام وارد کرده بودن، نه درباره فشاری که به پسرش آورده بودن، نه درباره اینکه چقدر تام رو مجبور کردن تا دروغ اعتراف کنه. راجع به هیچ کدوم از اینا هیچ حرفی به تامس نزدن. فقط بهش گفتن ببین خونت به عنوان کرایم سین داره بررسی میشه و الان نمیتونی بری خونه. بعد شروع کردن ازش راجع به نوع رابطه‌اش با تام سوال پرسیدن، اینکه آیا تا حالا دعوای خشونتی بین این 2 نفر بوده یا نه. و بعد از چند ساعت صحبت‌های الکی بالاخره گذاشتن بره خونه. تامس میرسه خونه، از زیر این نوارهای زردی که برای کرایم سین زده میشه به صحنه‌ها، از زیر اونا رد میشه، وارد خونش میشه و چیزی که میبینه بیشتر شبیه یک غارت بود به جای تبدیل یک جایی به کرایم سین. پلیسا همه چیزو خراب کرده بودن. مبلای چرمی خونه همه پاره شده بود. همه کشوها، کمدها بلا استثنا خالی شده بود. حتی جکوزی توی خونه‌شون رو از جا کنده بودن و جابجاش کرده بودن. موتورش رو شکسته بودن، خراب کرده بودن به خاطر اینکه فکر می‌کردن ممکنه جسد زیرش باشه. و با وجود تمام اینا همچنان تامس نمیدونست پسرش کجاست. یعنی ببینید هنوز بهش نگفته بودن که پسرت زنده است یا نه و اینکه توی یک مرکز روانی بستری شده، یا اینکه اصلا اگر ما پسرت رو بازداشت کردیم به چه جرمی بازداشت شده. یعنی خود تام از اون طرف فکر میکنه پدرش مرده، پدرش هم از این طرف نمیدونه پسرش کجاست. بالاخره به این زنگ بزن، به اون زنگ بزن و آمار بگیر، میفهمه که پسرش توی بیمارستانه. اما خب پلیس اجازه ملاقات نمیداد به تامس. بارها و بارها زنگ میزنه بیمارستان اما موفق نمیشه با پسرش صحبت کنه. تا اینکه چند روز میگذره و توی یکی از اون تماس‌هایی که همینجور نان استاپ داشت با بیمارستان میگرفت، یک پرستاری دلش میسوزه و برخلاف دستوری که بهش دادن عمل میکنه و گوشیو میده به تام. تام همون اول تا صدای پدرش رو شنید زد زیر
گریه افتاد زمین، شروع کرد گریه کردن. همون روز از اون نگهداری اجباری 50-51 آزاد شد و اجازه پیدا کرد که برگرده خونه. الان حدود 1 هفته گذشته و این پدر و پسر میتونن روبروی هم قرار بگیرن و تام باورش نمیشه، چون تام فکر میکرد واقعا پدرش مرده و خودش اون رو به قتل رسونده و فقط به خاطر نداره. پدرش رو بغل کرد با تعجب و گریه، گفت بابا واقعا خودتی. صورتش رو دست میزد که ببینه این حس ها واقعیه. تامس با آرامش بهش جواب میده که آره خودمم و تام بهش با گریه و حقیق میگه به من گفته بودن تو مردی. و یه چیزی رو بهتون در پرانتز بگم، این که یک نفر 100% مطمئن شه که یک عزیزیش رو از دست داده، فشار روانیش تقریباً برابری میکنه با اعدام مصنوعی. خب متاسفانه اعدام مصنوعی رو ما باهاش زیاد آشنایی داریم به لطف اون حکومت اسلامی که توی ایران حاکمه. حالا تا این لحظه‌ای که من دارم این ویدیو رو ریکورد میکنم دیگه. و ما زیاد دیدیم از این روش شکنجه برای زندانی‌ها، به خصوص زندانی‌های سیاسی، زیاد استفاده میکنن. و خب چرا این کارو میکنن؟ چون طرف به یک فروپاشی روانی میرسه، طرف واقعا نابود میشه. و حالا شما تام رو در نظر بگیرید که بهش گفتن 100% پدرت مرده، ما جسدش رو داریم، نمیدونم ازش مدارک داریم، تو این کارو کردی و تو به قتل رسوندیش. بعد حالا الان داره میبینه پدرش زنده است. میتونید تصور کنید چقدر این مرد داره عواطفش، روانش، احساساتش، همه چیش بالا پایین میشه. چقدر فشار عاطفی و روانی الان روی تامه. حالا درست همون موقع که توی خونه دوباره هم ملاقات کردن و تام خوشحال از اینکه پدرش زنده است، تلفنشون زنگ میخوره. و از کجا بود؟ از شلتر حیوانات، جایی که پلیس مارگو رو فرستاده بود، همونجوری که عقب‌تر اشاره کردیم. و خودتون رو آماده کنید برای یکی دیگه از بخش‌های تو مخ پرونده. پلیسا سگ تام رو فرستاده بودن به شلتر، اما نه به اسم این که این سگ صاحب داره، این سگ پدر داره، 2 تا پدر داره، تام و تامس، به اسم این که این سگ یک سگ بی سرپرسته. اینجوری اسمش رو ثبت کرده بودن. و این یعنی چی؟ این یعنی هر لحظه امکان داشت که مارگو یوتنایز شه. توی خیلی از ایالت‌های آمریکا وقتی یه سگ یا گربه بی سرپرستی رو پیدا می‌کنن و میبرن به پناهگاه، اگر صاحبش پیدا نشه یا کسی برای اداپشن نیاد جلو، بعد از یک مدتی، مثلا بعد از چند روز تا چند هفته، حالا بسته به قوانین اون ایالت و شرایطی که اون پناهگاه داره، کاملا اجازه دارن حیوان رو بکشن. خوشبختانه تام از قبل برای مارگو یک مایکروچیپ کار گذاشته بود و همین چیپ باعث شد که توی اون شلتر کارکناش بفهمن که این سگ خانواده داره، سرپرست داره و جلوی مرگش گرفته شد. وقتی که پدر و پسر رفتن دنبال مارگو، انقدر وضعیت مارگو بد بود که حتی نمیتونست درست راه بره. توی اون مدتی که دست پلیس بود، رباط صلیبی پاش آسیب دیده بود و الان انقدر وضعیتش ناجور بود که باید جراحی میکردنش. و ببینید من واقعا از پلیس های این پرونده متنفرم، یعنی گوه به قبرتون بباره. امیدوارم رباطهای صلیبی کونتون پاره شه. امیدوارم هر شب که میخواید بخوابید هر 2 طرف بالشتون داغ باشه. امیدوارم وسط دوش گرفتن آب حمومتون قطع شه. امیدوارم وقتی کفش پاتون میکنید همیشه یک سنگ کوچولو بره تو کفشتون. وسایلی که از خونه این پدر و پسر ضبط کرده بودن یکی یکی بهشون برگردونده میشه، اما بیشتر این وسایل یا خراب شده بودن و یا کلا دیگه قابل استفاده نبودن. با اینکه تامس زنده بود، سالم بود، داشت رو پاهای خودش راه میرفت و هیچ آسیبی ندیده بود و اصلا توی اون تایم خونه دوست و برادر و دخترش بود، باز هم پلیس ها قانع نشده بودن و باز به تام شک داشتن. یعنی فکرشون اینطوری بود که اوکی تام پدرش رو نکشته، ولی حتما یه کس دیگر رو توی این خونه کشته. برای همین واسه بار 3 حکم بازرسی گرفتن و آمدن خونه این پدر و پسر رو گشتن. ول نمی کنید نه؟ ببین هرچی اونو هم بزنی فقط بوش بیشتر بلند میشه. حتی روی وانت تام دستگاه ردیاب گذاشتن، اما هر راهی رو که میرفتن فقط و فقط به یه چیز میرسیدن: بنبست، رد قهوه‌ای، بنبست. پرونده رسما بسته شد و هیچ اتهامی علیه تام وارد نشد چون تام کاری نکرده بود. تام اما معتقد بود همه بلاهایی که سرم اومده اصلاً یک سوء تفاهم ساده نبوده و یک چیزی فراتر از اون بوده، خیلی فراتر از اون. تام میگه اون روزی که پدرم گم شدش و من مجبور شدم زنگ بزنم به پلیس و گم شدنش رو اعلام کنم، با یک ستوان پلیسی حرف زدم و رابطه من و این ستوان خیلی خوب نبود.
بود، چون که قبلا با هم سر یک موضوعی درگیر شده بودیم. میگه که اون صدفان از همون اول هم از من اصلا خوشش نمیومد، اما من با وجود این که میدونستم الان باید با این صدفان صحبت کنم و ممکنه پای اون به سرچ کردن راجع به مفقودی پدرم باز شه، ولی با این حال باهاش حرف زدم. میدونستم من خوشش نمیاد، میدونستم ممکنه حتی اذیتم کنه، اما خب تصمیم گرفتم مفقودی پدرم رو ثبت کنم، چون مهم بود، چون من نگران پدرم شده بودم. رسما این جمله رو میگه برای من پدرم مهمتر از هر چیز دیگه ای بود. پس با وجود این که میدونستم ممکنه این صدفان اذیتم کنه، زنگ زدم و مفقودی پدرم رو گفتم. البته تام هیچ وقت تصور نمیکرد اینجوری اذیتش کنن. اون موقعی که مامورای پلیس اومدن تا خونه تام رو و خود تام رو بررسی کنن، از همون لحظه اولی که پاشون رو توی خونه تام گذاشتن یک حالت تهاجمی داشتن. انگار که یکی یا چند نفر بهشون گفته بود ببینین مظنونه، این یه کاری کرده. تو این که این آدم یک جرمی انجام داده شکی نیست، شما فقط باید برید و اون جرم رو پیدا کنید چی بوده. این دوتا مامورم وقتی رسیدن گفتن که مثلا اون صدفان ما رو فرستاده، همون صدفانی که کلا تام میدونست خیلی ازش خوشش نمیاد. و همون رو که گفتن تام یه ذره دست و پاش شل شد. یک نگرانی اومد تو دلش، چون فهمید که پلیس ها از همون ابتدا با شک پاشونو گذاشتن به این خونه و خب حدسش هم واقعا غلط نبود. پلیس ها از همون ابتدا که پاشونو گذاشتن تو خونه تام، رفتارشون با تام جوری بود که انگار پاشونو 100% تو خونه یک قاتل گذاشتن. با این حال تام تلاش میکرد که خونسرد باشه، سعی میکرد تا جایی که میتونه با پلیس ها همکاری کنه، برای هر چیزی بهشون توضیح های منطقی میداد، سعی میکرد صادقانه بهشون جواب بده، صادقانه ترین روش ممکنی که میتونست. اما اون مدارکی که پلیس گفته بود خون پیدا کردیم و اینو دیدیم و اونو دیدیم و بیاد اینا رو با هم بررسی کنیم، پس اینا از کجا اومده؟ واقعیت تمام مدارکی که توی خونه تام دیدن و پلیس بر این باور بود که اینا نشونه های یک قتله، هیچ کدومشون اونقدر محکم نبودن. مثلا اون سگی که آوردن توی اتاق تامس و به محض اینکه رسید گفتیم یه سری حرکات نشون داد و مربیش فهمیدش که خب اوکی اینجا یک جسد بوده. اون سگ یک سگ آفیشیال پلیس نبود، بلکه یکی از سگ‌های افرادی بود که داوطلبانه دارن تو کلانتری کار میکنن. یعنی اصلا طرف پلیس هم نبود که حالا سگش برای پلیس کار کنه یا نه. اون سگ هیچ آموزش حرفه‌ای ندیده بود برای پیدا کردن جسد یا همچین چیزهایی و احتمال خیلی زیاد ریاکشناش فقط برای این بود که مثلا یه تیریتی بگیره، یا مثلا اون ماجرای خون خوش شده‌ای که پیدا کردن، در واقع خونهای خوش شده. پلیس یه عکسی نشون داد از یه در که لکه‌های قرمز روش بود و تام قبول کرد که در شبیه در خونه ماست. بله، اما هی داشت به پلیس ها میگفت که بابا همچین لکه‌ای رو در خونه ما وجود نداشته. تا زمانی که من خونه بودم و با شما دیگه اومدم پلیس استیشن همچین لکی رو در خونه ما نبوده. جالب اینجاست که بادی کم های روی لباس مأمورا هم همین رو داشتن ثبت می‌کردن. هیچ لکه قرمزی روی اون در اون لحظه نبود. کی به جز پلیس ها میتونسته توی اون خونه که الان تبدیل شده به کرایم سین، تو اون چند ساعتی که تام خودش توی پلیس استیشنه و تو خونش نیست، رفت آمد کنه و دسترسی به چیزها داشته باشه؟ Exactly no one. فقط خود پلیس ها حق رفت آمد با اون خونه رو داشتن. پس فقط پلیس ها میتونن اینجوری صحنه سازی کنن. پلیس ها موقع جستجو از یک محلول شیمیایی به اسم بلو استار استفاده کرده بودن و این ماده رو برای پیدا کردن لکه های خونی که با چشم دیده نمیشه به کار میبرن. ادعا کردن این محلول رو وقتی ما استفاده کردیم مقدار زیادی خون توی خونه نشون داده. اما میدونید نکته بلو استار چیه؟ و این نکته‌ای که دارم بهتون میگم یک نکته ظریفیه که همه آدم‌هایی که در بخش جنایی کار میکنن این موضوع رو میدونن. یعنی میخوام بگم یه چیز خیلی خاص نیست، یه چیز کامنه. نکتهش اینه که این ماده خیلی وقت‌ها میتونه روی مواد دیگه هم واکنش نشون بده، از جمله روی بعضی از مواد معدنی موجود توی رنگ ساختمون. و خب تام هم داشت خونه رو رنگ میزد. تام شغل اصلیش مربوط به مصالح و چیزهای ساختمونی بود. از اون طرف هیچ آزمایشی هم نتونست اون لکه ها رو تایید کنه که واقعا خون بودن. و وقتی که جند این گویی که پلیس زده در اومد، هیچ افسر پلیسی نیومد بعدها شهادت بده که آره ما توی خونه تام اون روز خون پیدا کردیم، حتی یک قطره. اون نمونه هایی
هایی هم که به اسم خون جمع کرده بودن و بردن آزمایشگاه، هیچ آزمایشی تایید نکرد که بله این نمونه ها مثلا واقعا نمونه خونه. یعنی لک بوده، مثلا قهوه‌ای بوده، تیره شده بوده، ولی خون نبوده. فکر کنم از شلوار پلیسا اون ردای قهوه‌ای ریخته بوده با این کیس انجام دادنشون. یکی از کارشناسای پلیس وقتی که آمار این کیس بهش میرسه با تأسف میگه هیچ افسر آموزش دیده عاقل و با تجربه‌ای توی چنین شرایطی باور نمیکنه که دلیل کافی برای گرفتن حکم بازرسی وجود داشته باشه. منظور این افسر اینه وضعیت خونه تام اصلاً چیز عجیبی نبود. شما تو هر خونه‌ای میتونی بری و آشفتگی ببینی. شما تو هر خونه‌ای میتونی بری و یه سری لک عجیب غریب ببینی. شما تو هر خونه‌ای میتونی بری و در و دیوارش خراب باشه. So what؟ زمانی شما از همون ابتدا هر چیزی برات میتونه مشکوک باشه که اصلا با وجود این پاتو گذاشتی تو اون خونه که این آدم قاتله. خب اصلا تو این که شکی نیست. ما باید مدارک رو بر علیهش پیدا کنیم. و خب تو چنین شرایطی خر همسایه هم به گوزه شما اینجوریه که ببینین خرگوزیت داره به ما نشونه میده ها، نشونه میده که تام قاتله. یعنی تو بالیوود هم پلیسا اینجوری پرونده حل نمیکنن. واقعا من تعجب کردم تو این کیس. یادتونه گفتم موقعی که تو خونه تام بهش گفتن بیا بریم پلیس استیشن، تام یه ذره مقاومت کرد به خاطر اینکه تام اصلا تمایل نداشت بره به ایستگاه پلیس. میگفت من چیزی ندارم که به شماها ثابت کنم، دلیلی نمیبینم بیام، من کاری نکردم که بیام، چرا بیخود خودمو تو دردسر بندازم. اما بهش گفتن ببین به نفعت بیای. یعنی میدونید یه جورایی تهدیدش کردن. آیا تام مجبور بود که بره؟ نه. آیا تام چندین و چند بار به پلیس ها گفت من علاقه ای ندارم بیام به پلیس استیشن؟ بله. آیا تام تحت بازداشت بود؟ نه. همه این دیتیلز رو دارم بهتون میگم که ببینید پلیس نه یک بار، نه دو بار، نه 10 بار، چندین و چند بار غیر قانونی عمل کرده. یعنی ببینید یه پلیس وقتی به این نفر میگه مثلا پاشو بیا پلیس استیشن و طرف بگه حکم بازداشت منو داری و اون بگه نه و طرف بگه که من نمیخوام بیام، پلیس حق نداره برگرده اصرار کنه بهش که نه تو باید بیای، نه به نفعته، اگه نیای اینجوری میشه ها، این غیر قانونیه، شما خیلی دستت پره، برو با مدارک بیا. anyway تام رو میبرن به پلیس استیشن، میبرنش توی یک اتاق خیلی کوچیکی برای بازجویی همونجوری که تو عکس ها دیدید و خود تام به اون اتاق کوچیک یک لقبی داده، بهش میگه که جعبه وحشت پلیس و شروع میکنن به بازجویی های طولانی و بسیار خسته کننده. و در طول کیس من چند بار به شما گفتم که تام هی گفته که نه من کاری نکردم، نه من پدرم رو نکشتم، من نمیدونم، من از پدرم خبر ندارم. بله خیلی گفتم ولی تعدادش خیلی بیشتر از اینا بود. من دیگه هی حالا دونه دونه جمله های تام رو که داشت رد میکرد که بابا من پدرم رو نکشتم بهتون نگفتم که خسته نشید، ولی خیلی بیشتر از اون تعدادی بود که حتی من الان براتون تعریف کردم. یعنی ببینید تام بارها و بارها به طور واضح و مشخص تمام اتهام هایی که داشتن بهش میزدن رو رد کرده. حتی داوطلبانه بهشون نمونه دی ان ای داد، اجازه داد که از بدن برهنش عکس بگیرن، با اینکه این کار خیلی براش سخت و ناراحت کننده بود. چندین و چند بار از پلیس ها بسیار محترمانه خواهش کرد که لطفاً بازجویی رو تموم کنیم. چندین بار خواست با وکیلش حرف بزنه، درخواست وکیل کرد، هیچ وکیلی در اختیارش نذاشتن. چندین و چند بار گفت من داروهامو میخوام، گفت من حالم بده، من نیاز دارم دکترم رو ببینم. حتی چند بار گفت من رو منتقل کنید به بیمارستان، خیلی فشار روی من زیاده. اما کارآگاه‌ها تمام اینا رو رد کردن، همه رو رد کردن، به هیچ کدوم اینا اهمیت ندادن. بعدها تام میگه احساس میکردم که اونا زندانبانهای منن و من هیچ چیزی ندارم، دستم به هیچ جا بر نیست، هیچ کاری از دستم بر نمیاد. مخصوصا اونجایی که تام رو تهدید کردن که ببین اگر که اعتراف نکنی ممکنه تا آخر عمر بری زندان ها. اونجا تام خیلی وحشت میکنه، چون حالتی بود که نه، مثل این که من واقعا یه کاری کردم که خودم خبر ندارم. خب حداقل بین چند وقت زندان افتادن و یک عمر زندان افتادن، چند وقت افتادن بهتره. اینقدر پلیس ها بهش فشار آورده بودن و ذهنش رو دستکاری کرده بودن که خودش باور کرده بود پس من حتما پدرم رو توی یک حالت بلک اوت کشتم و برای همین هم هیچ تصویر واضحی از این حمله توی ذهنم نیست. ولی خب این کاریه که کردم دیگه، من پدرم رو کشتم، فقط خودم به خاطر ندارم. اون موقعی هم که از ماشین پیاده شد کنار یک زمین خاکی و گفتم که رفتارش عجیب و غریب بود، دلیل اون رفتارش چی بود؟ دلیلش همین فشارهای زیادی بود که تا قبل از اون پلیس ها روش آورده بودن. دلیلش همین بود که داشتن تهدیدش میکردن که اگه اعتراف نکنی میافتی تا آخر عمرت زندانا.
حس کرده بود اوضاع داره از کنترل من خارج میشه و واقعا ترسیده بود که کاراگاه‌ها نکنه بردنش توی اون جای خاکی که یه جوری بکشنش. و ببینید یعنی در این حد از پلیس ها ترسیده بود. واسه همین نمیخواست از ماشین پیاده شه و توی اون زمین خاکی با پلیس ها راه بره، چون باورش این بود که اینا منو آوردن یه جای بینامونشون که سر به نیستم کنن. وقتی که به تام گفتن ما جسد پدرت رو پیدا کردیم، تام هیچ ایده‌ای نداشت که پلیس داره بهش دروغ میگه و باور کرده بود که پلیس واقعا داره راست میگه. بعد فقط هم این نبود که بهش گفته بودن ما جسد پدرت رو پیدا کردیم در حالی که پر از ضربه های چاقوه. ما مارگو رو پیدا کردیم که رو پنجه هاش جای خون پدرت بوده. و میدونید وقتی شما اینو از پلیس بشنوید خب obviously باور میکنید. همین حرفا کافی بود برای اینکه باور کنه که پدرم هم مرده. و روی پنجه های سگمونم خون پیدا کردن و سگمونم به خاطر این موضوع به دردسر افتاده و صرفاً چون من یادم نیست به این معنی نیست که من این قتل رو انجام نداده باشم. من پدرم رو کشتم و خب حالا از ذهنم پریده. همونجا بود که فروپاشی روانی براش اتفاق افتاد و مجبور شد که به دروغ اعتراف کنه. یعنی تا قبل از اینکه اعتراف کنه تقریباً 30 ساعت از اولین تماسی که با پلیس گرفته بود و گفته بود پدرم گم شده گذشته بود و خودش هم نزدیک به 17 ساعت بی‌وقفه داشت زیر بازجویی له میشد، بدون اینکه درست حسابی غذا خورده باشه، بدون اینکه اصلاً خوابیده باشه، بدون اینکه داروهاش رو بهش داده باشن و همش هم فشار روانی روشه دیگه. خسته بود، گیج بود، عزادار پدرش بود و خب به نقطه شکست رسید. توی یک مصاحبه به CNN میگه که من دیگه هیچ رنگی رو نمیدیدم اونجا. همه چیز برام یک حالت سیاه سفید شده بود. بعد یک دردی مثل برق گرفتگی رو حس کردم که از سر تا نوک پام اومد تو بدنم. کاراگاه‌ها مدام براش سناریوهای مختلف میساختن، مدام حرف تو دهنش میذاشتن، مدام بهش میگفتن ببین تو به پدرت حمله کردی. با چی کشتیش؟ با چاقو کشتیش؟ با نمیدونم تیکه باتل، مثلا باتل شکسته بیر کشتیش؟ و انقدر گفتن که تام کم کم این توهم رو حقیقت دونست. و خب چون هیچ روایت دیگه ای نداشت، با همون چیزی که کارگاه داشتن بهش میگفتن همراه شد، همون روایت رو گرفت، به عنوان اعتراف استفاده کرد. انقدر بهش گفتن، فیلمای بازجوییش هست دیگه، انقدر بهش گفتن که تو با چاقو پدرت رو کتک زدی، انقدر اینو تکرار کردن که در نهایت گفت آره باشه من با چاقو زدمش. یادتونه یه جا گفتم دیوید داشت گزارش مینوشت، توی گزارشش نوشته بود که تام اعتراف کرده پدرش رو با قیچی روی مبل زده و جسد رو برده تو حموم، با پرده حموم دور تا دورش رو پیچیده گذاشته پشت ماشینش. اما واقعیت اینه که تام حتی همون اعتراف دروغ و اجباری هم که کرده بود این نبود. یعنی باز اعتراف تام رو هم دروغ نوشته بود تو گزارشش این مأمور. فقط پلیس ها داشتن برداشت ها و کلمات شخصی خودشون رو توی روایت تام می آوردن و در نهایت هم انقدر بهش فشار آوردن که باور کرد، قبول کرد بله من پدرم رو کشتم. و وقتی چند دقیقه توی اتاق بازجویی تنهاش گذاشتن، انقدر تحمل این موضوع براش سخت بود، انقدر از خودش دور میدید، دور از خودش که من پدرم رو کشتم، که با بند کفش تلاش کرد جون خودش رو بگیره. تام میگه پلیسا دقیقاً به همون چیزهایی حمله کردن که من توی زندگیم بیشتر از همه دوستشون داشتم. میگه اونا دست گذاشتن رو بچه پشمالو، منظورش سگشون بود، اونا دست گذاشتن رو پدرم و وقتی که فکر کردم هر دو رو از دست دادم دیگه هیچ دلیلی برای ادامه دادن زندگی نداشتم، نمیتونستم بیشتر از این درد رو تحمل کنم. اون لحظه ای که تام رو دستگیر کردن بعد از اعترافاتش و حقوق میراندا رو بالاخره براش خوندن، میدونید اون موقع چه زمانی بود؟ زمانی بود که پلیس فهمیده بود تام زنده است. با وجود این براش حقوق میراندا رو خوندن، دستگیرش کردن، فرستادنش به بیمارستان روانی برای ارزیابی روانی. بعد انقدر دستبندها رو به دست تام سفت بسته بودن که دستش شدیداً درد گرفته بود. حتی بهشون گفت دستبندها خیلی سفته، یه ذره شلترش کنید، اما اصلا انگار پلیسا کر بودن. خیلی جالبه، ما پرونده قاتل سریالی زیاد با هم کاور کردیم. واسه قاتل سریالی آبجو میارن، سیگار میارن، شونه هاشو ماساژ میدن. کسی که صدها دهها قتل کرده رو اینجوری ورشیپ میکنن، ولی اون کسی که هیچ قتلی انجام نداده رو باهاش اینجوری رفتار میکنن. اون 3 روز کاملی هم که تام توی بیمارستان بود براش خیلی افتضاح بود. اون 3 روز هم براش همراه با شکنجه روانی بود و البته کلی فکر، کلی اوورتینکینگ که وای من پدرم رو کشتم،
وای من باعث شدم سگمون بمیره، وای من جلوی سگمون پدرم رو کشتم، وای من چرا این کار رو کردم، وای من چرا هیچ خاطره ای ازش ندارم. وکلای تام بعدها گفتن پلیسا از گندی که زده بودن انقدر خودشون ترسیده بودن که حتی جرئت نداشتن توی صورت تام نگاه کنن و بهش بگن ببین پدرت سالمه، خوبه و زنده است. 1 سال بعد تام علیه این پلیس ها و شهر شکایت ثبت میکنه. توی دادخواست اسم 15 نفر از اعضای پلیسی رو آورد که همشون توی این ماجرا نقش داشتن. پلیس هایی که بازجویی کردن، پلیس هایی که خونش رو به هم ریختن، پلیس هایی که از همون لحظه اول وقتی وارد خونش شدن داشتن باهاش انقدر بد رفتار میکردن. اتهاماشون هم چی بود؟ بازداشت غیر قانونی، نقض حقوق مدنی و کلی اتهامات ریز دیگه. و این تجربه، این اتفاقی که برای تام افتاد کل زندگیش رو به هم ریخت. میشه گفت زندگیش رو از هم پاشید. تام درآمدش رو از دست داد. 1 عالمه از لوازم خونش خراب شده بود و دیگه دل و دماغ این رو نداشت که لوازمش رو جایگزین کنه. کلی هزینه‌های پزشکی و روان پزشکی روی دستش مونده بود و ذهنش به شدت آشفته شده بود، ذهنش به شدت به هم ریخته بود. بعد از اون ماجرا مدلی شده بود که حتی دیگه میترسید به تلفن جواب بده، میترسید به زنگ کسی جواب بده، میترسید از خونه بزنه بیرون. حتی از سر کوچهشون که صندوق پستی وجود داشت و نامه ها رو اونجا مینداختن هم وحشت میکرد. توی شکایتش مبلغ خسارت رو بالای $10 میلیون اعلام کرد. تازه جدا از اون مجبور شده بود حدود $12,000 خرج درمان مارگو بکنه، چون گفتیم توی زمان بازداشت سگ بیچارش آسیب دیده بود و عمل جراحی نیاز داشت. حالا اینم که اون سگ چقدر از نظر منتالی آسیب دیده در این پرونده هم به کنار، اونم بره پیش تام و تامس از نظر آسیب هایی که دیده. حالا پلیسا دارن چی کار میکنن؟ آیا مثلا اومدن و دارن عذرخواهی میکنن؟ نه خیر، پلیسا همه چیزو توجیه کردن. گفتن که ما فکر میکردیم تام یک آدم دروغگوه، برای همین مجبور شدیم که خودمون دروغ بگیم تا بتونیم حقیقت رو از زیر زبونش بکشیم بیرون. پلیسا و وکلای پلیسا گفتن که تام آدم ویردیه، همیشه توی زندگیش تصمیم‌های عجیب گرفته، سابقه پلیس هم که داشته. سابقه پلیس نه، سابقه دستگیری توسط پلیس. من نتونستم این سابقه‌ای که ازش صحبت میکنن رو پیدا کنم که چی بوده، ولی احساس میکنم یه چیز خیلی خیلی کوچیکی بوده. نمیدونم، شاید مثلا یه بار مست رانندگی کرده، شاید با یک پلیسی دعوا شده، یه چیز اینجوری، نه مثلا یک جرم و جنایت خیلی سنگینی. ولی خب موقعی که پلیسا به نفعشون باشه از کاه کوه میسازن. پلیسا در دفاع از خودشون میدونید چی میگن؟ میگن که اگه تام مشکلی نداشته چرا اعتراف کرد به قتل پدرش؟ کی میاد اعتراف میکنه که من پدرم رو کشتم وقتی واقعا قتل اتفاق نیفتاده؟ همون کسی که این همه ساعت زیر فشار بازجویی بوده. در انتها هم پلیسا میگن که تام همه این چیزا رو از خودش درآورده، مخصوصا این کارا رو کرده که ازش پول در بیاره، بتونه اما شکایت کنه و یک پولی به دست بیاره. نکته ناراحت کننده کیس اینه که مقامات شهر هم شدیداً طرفدار پلیسا بودن و با شدت هر اتهامی رو داشتن رد می‌کردن. میگفتن پلیسا هیچ قانون ایالتی یا فدرالی رو نقض نکردن، برعکس دلیل قانونی محکمی داشتن که به تام شک کنن. ادعا کردن خودش داوطلبانه رفته بازجویی بکنن ازش و آزاد بوده هر لحظه که دلش میخواد بلند شه و بره. اینجوری نبوده که 17 ساعت به زور بی وقفه نگهش دارن و نذارن که غذا و دارو بخوره. ولی خب ما میدونیم همه اینا چرته. چرا؟ اتفاقا تام رو به زور نگه داشته بودن. اما قاضی دادگاه فدرال به این حرفا اهمیت نداد. توی حکم اولیه‌اش نوشت شرایط برای تام طوری بوده که باور کرده بود نمیتونه آزاد باشه. باور کرده بود حق نداره اتاق بازجویی رو ترک کنه. قاضی گفت ادعاهایی که تام کرده، مثل اینکه غیر قانونی بازداشتش کردن، آزار روانی بهش دادن و اینکه خب اتفاقا اجازه نمیدادن بهش که از اتاق بازجویی بیاد بیرون، معتبرن و پرونده باید ادامه پیدا کنه. البته قاضی بعد از دیدن ساعتها فیلم بازجویی که انجام دادن از تام توی بعضی از بخش‌ها طرف پلیس‌ها رو گرفت. اما خب یه جا راجع به این فیلم‌ها یک حرفی میزنه، میگه که یک هیئت منصفه منطقی میتونه خیلی راحت نتیجه بگیره که کارآگاه‌ها داشتن عملا شکنجه روانی روی این آدم انجام میدادن.
اونم خلاف قانون اساسی. فشار پلیس ها تام رو به جایی رسوند که مغزش قاطی کرده بود. همه چی براش تار شده بود، در حدی که در نهایت به این باور رسیده بود که آره، مثل این که من واقعا پدرم رو کشتم. تام بیخواب بود، داروهای روانپزشکیش رو نخورده بود، نداشت، توی خستگی و گیجی کامل به سر می برد و در کل شرایط روانی درستی نداشت. واقعیت اینه که اصلا هیچ دلیلی نداشتن که باش اینطوری رفتار کنن. پلیس 2 حکم بازرسی داشت، خونه تام رو هم که ریخته بودن بیرون، تام هم که زیر دست خودشون توی بازداشت بود، نمیتونست فرار کنه، نمیتونست مدرکی رو به هم بریزه. خب واقعا میتونستن باش بهتر برخورد کنن. پرونده در نهایت میرسه به دادگاه و خب اجازه محاکمه داده میشه. مسئولهای شهر یک تصمیم میگیرن که بیایید مذاکره کنیم با تام. ما رسیدیم به سال 2024 و تام قبول میکنه که باهاشون مذاکره انجام بده. قبول میکنه که با توافق 2 طرف پرونده رو ببندن. چرا؟ چون وکیلش یک حرف خوبی بهش میزنه. وکیلش میگه اگر هیئت منصفه به نفع تو رأی نده که خب اصلا هیچی، که خب میده به احتمال زیاد، ولی اون زمانی که هیئت منصفه بیاد به نفع تو رأی بده چه اتفاقی میافته؟ پلیس ها قطعا روی این حکم تجدید نظر میزنن و وقتی تجدید نظر بزنن یک چیزی به اسم مسئولیت قضایی پلیس اتفاق میافته. این قانون توی آمریکا پلیس ها رو از خیلی از شکایت ها محافظت میکنه و برای همین آدم پلیس کثیف زیاد میبینه، به خاطر اینکه طرف میتونه هر کاری میخواد بکنه، حتی اگر هم توی دادگاه پرونده رو ببازه میتونه روی اون حکم تجدید نظر بزنه و مسئولیت قضایی میگیره و میتونه راحت به زندگی و سمت و شغل و همه چیش ادامه بده. نکته عجیب دیگه ای کیس میدونید کجاست؟ اینکه طبق قوانین آمریکا پلیس حق داره وسط بازجویی به مظنونهای بزرگسال البته دروغ بگه. حتی پلیس ها برای این کار آموزش میبینن که چطوری با دستکاری ذهنی و دروغ اون شخص رو مجبور کنن که بره به سمت اعتراف کردن. یکی از کاراگاهایی که بازجویی انجام داده بود با تام یک حرف عجیبی میزنه. بعدها میگه که ما کل روز رو با تام گذرونده بودیم، چیز دیگه‌ای برای گفتن نداشتیم، برای همین مجبور شدیم یک حقه‌ای بزنیم که شاید حرف بزنه. کاری هم که ما کردیم کاملا قانونی بود و روند پلیسه توی خیلی از پرونده های جنایی. خب پس در نهایت چی شد؟ تام مجبور شد توافق کنه با پلیس ها دیگه. یعنی چی؟ یعنی به جای اون 10 میلیون دلار غرامتی که میخواست، یه چیز حدود 898 هزار دلار تونست غرامت بگیره. ماجرای تام نمونه واضح اینه که چطور دروغ گفتن پلیسا توی بازجویی میتونه باعث شهادت‌های دروغ یا حتی اعتراف‌های ساختگی بشه. بعد از این اتفاقی که برای تام افتاد، یه سری فعال مدنی شروع کردن تلاش برای اینکه روش‌های بازجویی رو تغییر بدن. مثلا مثل اینکه کاراگاه‌ها دیگه اجازه نداشته باشن با دروغ یا حق اعتراف بگیرن از مظنونین. اما با وجود تمام این چیزهای تلخی که راجع به این پدر و پسر تعریف کردیم، آسیبی که کلا به این خانواده به سگشون به همه وارد شده بود، هیچ نشونه ای از این که کسی اومده و داره بررسی میکنه اعضای داخل اون نیروی پلیس رو. مثلا بیا میگن اوکی این پلیس استیشن گند زده، بیایم حداقل این چند تا مأمور رو جابجا کنیم. هیچ نشونه ای از همچین چیزی وجود نداره. نه کسی بازخواست شد، نه کسی تنبیه شد، نه کسی از کارش اخراج شد. برعکس بعضی از همون کاراگاه‌ها بعدها ترفیع گرفتن و یکیشون هم شد کارمند نمونه سال 2019. ویدیوی بازجویی تام برای کسایی که ویدیوشو دیدن تبدیل شده بود به 2 حس، هم ترسناک و هم واقعا خیره کننده. چند تا از رسانه ها هم تونستن تیکه هایی از این ویدیو رو پخش کنن، اما بعد مجبور شدن که همه این ویدیوها رو پاک کنن، چون ویدیوها تحت دستور قضایی انتشارشون ممنوع شده بود. البته من براتون بخشی از فیلم ها رو میذارم because why not.
دوست صمیمی تام بود به اسم کارل، همونی که شریک کاری تام هم بود، همونی که پلیس ازش خواسته بود بیاد و بتونه از تام اعتراف بگیره. بعدها گفت هنوز بابت نقشی که داشته عذاب وجدان داره. پلیس به من تلقین کرده بود که تام پدرش تامس رو کشته، اما وقتی من در رو باز کردم و رفتم با تام تو اتاق بازجویی حرف زدم، اصلا نمیتونستم بفهمم که چطور ممکنه همچین قتلی اتفاق افتاده باشه. میگه بعدش که از اتاق بازجویی اومدم بیرون و به پلیسا گفتم که تام به من هیچ حرفی نمیزنه و هیچ اعترافی نمیکنه و من کار دیگه از دستم بر نمیاد، اون موقع بود که فهمیدم تمام اون مدارک مهمی که پلیس گفته بود همش یه مش دروغ بودن. یعنی ببینید اینجا کارل رو هم فریب داده بودن، به کارل هم دروغ گفته بودن. کارل حتی تلاش میکنه که برگرده توی اتاق بازجویی و به تام بگه که ببین مدارکی بر علیهت ندارم و دروغ گفتم، ولی خب گس وات پلیسا اجازه نمیدن دوباره برگرده به اتاق بازجویی. بعد از تمام اون ماجراها کارل متوجه این موضوع شده بود که تام هنوزم با اینکه چندین ماه یا چندین سال داره از همه اون روزها میگذره، داره با زخم‌های روانی و مشکلاتی که براش از نظر منتالی پیش اومده دست و پنجه نرم میکنه. اتفاقا توی دادگاه‌های تام هم حضور پیدا کرده بود و یه جا توی یکی از مدارک دادگاه نوشته بود وقتی به تام نگاه میکنم یک غمی توی نگاهشه، این غم رو قبلا نداشت. میگه حتی توی راه رفتنش یا وایسادنش معلومه که دیگه اون آدم سابق نیست و این خیلی دردناکه که هیچ کس نه از تام نه از تامس بابت این همه گندی که تو زندگیشون زدن حتی که عذرخواهی ساده نکردن. زندگی این پدر و پسر بعد از این اتفاق توی سکوت و تلخی باقی موند. نمیتونستن دیگه راجع به اون روزها و اتفاقهایی که براشون افتاده چه با خودشون چه با بقیه صحبت کنن. با این حال همچنان دارن با هم زیر یک سقف زندگی میکنن، حالا تا جایی که من تونستم اخبار رو جدید پیدا کنم. اما خب واقعا نمیشه منکر این شد که تام ترس‌های جدیدی توی زندگی براش به وجود اومده. یه مورد دیگه هم که خیلی توی این پرونده تلخ بود، حرفی بود که تامس به پسرش تام زده بود. بهش میگه که تام تحت هیچ شرایطی دیگه پلیس ها رو صدا نزن. و ببینید این خیلی بده، اینکه شهروند یک کشوری دیگه نتونه به پلیس اون کشور اعتماد داشته باشه. پلیس باید یک نقطه امن باشه برای مردم، نه یک غول عوضی ترسناک. سگ دوست داشتنشون مارگو توی فوریه سال 2023 از دنیا رفت و خب این اتفاق هم یک غم خیلی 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 بزرگی تو دل و زندگی این پدر و پسر به جا گذاشت. تام همچنان باور داره تنها دلیلی که باعث شد اعتراف دروغ بکنه به قتلی که انجام نداده فقط و فقط همون شستشو مغزی بود که پلیس تو چندین و چند ساعت فشار به این آدم وارد کرده بود و براش انجام داده بود. بعد یک سلف بلیم هم داشت توی یکی از مصاحبه هاش که نگاه میکردم، خیلی ناراحت شدم. مثلا اینکه میگفتش من خودم اجازه دادم که پلیس به من غلبه کنه، دیگه نمیخوام هیچ وقت دوباره توی زندگیم به همچین نقطه‌ای برسم و همچین چیزی رو تجربه کنم. میگه که هیچ وقت با خودم فکر نمی‌کردم ممکنه آدمیزاد به یک نقطه‌ای برسه که یک نفر بتونه اینجوری با ذهنش بازی کنه. ولی خب تام واقعا مقصر نیست. میدونید این که داره خودش رو بلیم میکنه، امیدوارم از این سلف بلیم دور شده باشه الان. اما اگر به هر روشی این ویدیو رو ببینه، خیلی دوست دارم این حرفا به گوشش برسه. اصلا هویت و ماهیت دستکاری ذهنی همینه. هنر اون شخصی که داره ذهن یک نفر دیگر رو دستکاری میکنه به اینه که طرف نفهمه مغزش داره دستکاری میشه، وگرنه که خب نمیذاره. وقتی از تام میپرسن که به نظرت چرا انقدر پلیس باهات بد رفتار کرد، میگه نمیدونم، واقعا هیچ ایده‌ای ندارم. ولی به CNN میگه که الان تنها چیزی که برام مونده قدردانیه، قدردانی از این که پدرم کنارمه و دوباره تونستیم همو بغل کنیم و دوباره تونستیم کنار هم زندگی کنیم، هرچند با کلی اختلافی که داریم. وکیل تام میگه این پرونده بدترین عمل بیرحمی عمدی پلیس توی این 40 سال سابقه کاری من بود. یعنی میگه من توی این 40 سال سابقه کاری ندیده بودم همچین کیسی. به قول خودش شکنجه روانی برای گرفتن یک اعتراف دروغ، پنهان کردن این حقیقت که پدرش زنده است و انداختنش توی بخش روانی، جوری که باعث شدن تام به خودکشی فکر کنه. اینا همه نکس لول هستن. وکیلش میگه هیچ وقت فکر نمی‌کردم میشه یک آدم بیگناه رو اینجوری مجبور کرد که به قتلی اعتراف کنه که هرگز اتفاق نیافتاده. میدونید ما یک اعتراف به قتلی داریم که قتل اتفاق افتاده، ولی خب حالا مثلا اون شخص واقعا قاتل نبوده. موضوع این پرونده اینه که اصلا قتلی اتفاق نیافتاده.
این پرونده به ما نشون میده که اگر پلیس به اندازه کافی ماهر باشه، ماهر از نظر دستکاری کردن ذهن و به اندازه کافی فشار بیاره روی شخص مظنون، نتیجهش چی میشه؟ میتونه هر کسی رو مجبور کنه به اعتراف کردن. مرسی که تا اینجا من همراه بودید. یادتون باشه برای ساختن ویدیوها زحمت زیادی کشیده میشه. لایک شما، کامنت گذاشتن شما، سابسکرایب کردن چنل، شیر کردنش توی سوشال میدیا یا با دوستاتون، کسایی که ممکنه به ترو کرایم علاقه داشته باشن، اد کردن ویدیوهای مورد علاقتون توی پلیلیست در یوتیوب، همه میتونه به من و این چنل کمک کنه که رشد کنیم و خب جمعمون بزرگتر میشه، انرژی من برای کاور کردن بیشتره. خلاصه که واقعا ممنونم از تمام حمایت هایی هم که تا همینجا کردید. این پرونده مقتول نداشت اما قربانی داشت. وایسید انگشتم کو ایناشش، میخوام براتون سخنرانی کنم. قربانی ها تو این پرونده کیان؟ تام و تامسی که قربانی خشونت و دستکاری ذهنی پلیس شدن و البته سگشون مارگو. میدونید چرا این پرونده رو انتخاب کردم؟ البته سوای جالب بودنش. یکی از دلایل اصلیش اینه که خیلی مهمه ما از حقوق قانونیمون آگاه باشیم. خیلی وقتا ما فکر میکنیم که پلیس داره 100% حقیقت رو میگه، اما واقعیت اینه که پلیس هم میتونه دروغ بگه. میتونه با تکنیک های خاص خودشون، تکنیک های روانی، ذهن ما رو تحت تاثیر بذاره و حتی میتونه یک آدم کاملا بیگناه رو توی جایی بذاره، جایگاهی قرار بده، به جایی برسونه که به کاری که نکرده اعتراف کنه. پس خواهشاً حق و حقوق قانونی خودتون رو توی هر کشوری که هستید بدونید، مخصوصاً اگر مهاجر هستید. همیشه حتما قوانین اون کشور رو بررسی کنید، چون این موضوع خیلی مهمه. این همون چیزیه که تو پرونده تام اتفاق افتاد. تام حقوق قانونی خودش رو نمیدونست و تحت بازجویی‌های طولانی و پرفشار، بدون دارو، بدون دسترسی به وکیل، بدون غذا، بدون اینکه بتونه استراحت کنه، بخوابه، بی‌پناه موند، تنها موند، در حالی که پدرش زنده بود، در حالی که یک تایمی به مدت چندین و چند ساعت پلیس میدونست پدرش زنده است ولی داشت از تام قایم میکرد. نتیجهش چی شد؟ تام واقعا باور کرده بود که آره، من پدر خودم رو کشتم. این نشون میده اگه ما حق و حقوق قانونی خودمون رو ندونیم، تحت شرایط استرس‌زا، بدون اینکه خودمون بفهمیم، همه چیز میتونه بر علیهمون استفاده شه. حق سکوت، حق داشتن وکیل و حتی حق نپذیرفتن بازجویی بدون حضور وکیل چیزهایی هستن که باید بلد باشیم. چون ببینید وقتی با پلیس وارد یک بازی میشید، حالا به هر دلیلی، و قوانین و حق و حقوق خودتون رو نشناسید، در واقع فقط یک قدم فاصله دارید تا قربانی شدن در اون کیس. بعد اونجاش که بهش گفتن سگت باید کشته بشه به خاطر اینکه شاهد قتل بوده، سگ دیده که تو پدرت رو کشتی و بهش فشار روانی اومده و ما با بکشیمش، یکی از احمقانه ترین چیزهایی بود که من تو کل زندگی میشنیدم. میدونید چی میخوام بهتون بگم؟ پلیس ها در این کیس در حد صدای گوز کرکس هم خلاقیت نداشتن. درسته خیلی دروغ گفتن، درسته خیلی ذهن تام رو دستکاری کردن، ولی خلاق نبودی عزیزم، خلاق نبودی. بعد بچه‌ها، من کیس های واقعا وحشتناک زیادی رو از سوء رفتار پلیس دیده و شنیده بودم تا الان، اما این یکی واقعا یه سطح بالاتر از همشون بود. و بیایید صادقانه به شرایط تام نگاه کنیم. چطور میشه آدم بعد از 17 ساعت بازجویی سفت و سخت به جنون نرسه، دیوونه نشه؟ اون هم تام که یه سری داروی مخصوص برای اعصاب و روانش مصرف میکرد. به نظر من باید در کل اون اداره پلیس رو گل گرفت. حتی به نظرم دوست تام کارل هم باید از پلیس ها شکایت میکرد، چون کارل هم گول خورده بود. به کارل هم دروغ گفته بودن، بهش اصرار کرده بودن که برو تو اتاق بازجویی پیش دوست تام، باهاش صحبت کن و زیر زبونش بکش بیرون که چجوری باباشو کشته. بعد من فکر میکنم به احتمال زیاد دوستیشون هم نابود شده دیگه. یعنی حالا اگر هم ارتباطشون کاملا قطع نشده باشه و هنوز با هم در ارتباط باشن، دیگه اون دوستی و رفاقتشون مثل روز اول نیست. کلا میدونید جنبندی همه حرفام چیه؟ درس بزرگی که از این کیس گرفتیم چی میتونه باشه؟ همیشه تحت هر شرایطی وکیل بخواید. این که شما وکیل بخواید باعث نمیشه که شما گناهکار به
نظر بیایید. این یک تصویر غلط، یک باور غلطیه که حالا از تو فیلم‌ها، کتابا، نمیدونم شاید مثلا پادکست های مختلف برای ما ساخته شده. طرف وکیل خواست پس یه ریگی به کفششه. نه، طرف شاید هیچ ریگی به کفشش نباشه. شاید به پلیس ها اعتماد نداره. شاید میخواد وکیل باشه، قانونی همه چیز جلو بره. وکیل داشتن حق شماست. وقتی که داشتم اسکریپت این ویدیو رو آماده می‌کردم، داشتم به خودم به این فکر می‌کردم که چند نفر بیگناه واقعا ممکنه الان پشت میله های زندان باشن. ما همیشه تو پرونده های جنایی مجرمین و گناهکاران رو با هم بررسی میکنیم، اما بیایید این بار از یک زاویه دیگه‌ای به موضوع نگاه کنیم. چند نفر بیگناه پشت میله های زندانن در دنیا و واقعا جرمی انجام ندادن، فقط به خاطر اینکه پلیس ذهنشون رو دستکاری کرده یا پروندهشون رو دستکاری کرده یا یک قاضی اشتباه قضاوت کرده. خلاصه امیدوارم این پدر و پسر به زندگی نرمال برگشته باشن، حداقل تا حدی. بچه‌ها من نمیدونم چرا این 10 دقیقه رو با آخر انقدر اسلیپی شدم. یه حالتی هم که دلم میخواد برم بخوابم. کم خوابی هم ندارم. نه فکر میکنم به خاطر آب و هوا. قرصای ویتامینم هم خوردم. آره استایل امروزم هم هیچ دلیل خاصی نداره. انقدر این پرونده هرس منو در آورد که اصلا حوصله نداشتم براش استایل انتخاب کنم. بعد اینجوری بودم که خب چی بپوشم؟ نمیشه که با لباس خواب پاشم بیام بشینم جلو دوربین. البته میشه، شاید یه بار بیام. دوست دارید با لباس خواب بیام؟ دیگه راحتیم با هم، میدونید. ولی آره گذشته از شوخی رفتم چند تا ویدیوی آخرامو نگاه کردم، دیدم که خب اوکی صورتی رنگی که خیلی وقت نپوشیدم. بعد رفتم کمدم رو چک کردم و دیدم اوکی این خوبه صورتی بپوشم. واسه همین توضیح خاصی راجع به استایلم امروز ندارم بهتون بدم. هیچ دلیل خاصی نداره. منم دیگه برم یه کافی برای خودم درست کنم، بعد موامم باز کنم. کلا وقتایی که موامو اینجوری میبندم احساس میکنم از تمام نقاط سرم داره فشار بهم وارد میشه. گل پسر منم غذاشو خورد. آره الان شکمش سیره و خیلی راحت نشسته که بنده آقا رو ناز کنم. بله وظیفه‌مو البته دارم براش انجام میدم. میدونم نمیخواد بیاد تو کامنت بگید، خودم میدونم. با چیکیت بازی نکردی که، یعنی دهن منو امروز سرویس کرد. هی چیکیشو آورد که من بذارم بالا، بعد دوباره معذب میشد، جاش کم میشد، با پاش پرتش میکرد پایین. یعنی پدر این چیکیو در آورد بیچاره رو. بیا برو با چیکی تال کن. بچه‌ها من چقدر ریزش مو گرفتم از بعد از جنگ اینجوری شده. موهام میریزه، یعنی احساس میکنم دارم کچل میشم. داشتم فکر میکردم موها برم کوتاه کنم، بعد هی یه چیزی درونم میگه نکن. دوباره موها تازه داره بلند میشه. من چون یه 2-3 سالی افتاده بودم رو دور اینکه موهامو کوتاه نگه دارم. اگه یادتون باشه اولین ویدیوهایی هم که توی یوتیوب میذاشتم موهام کوتاه بود. آره ولی خب هی به خودم میگم نکن، دوباره موهات به اون زمانی میرسه که آیچه گوی باید باش بخورم، بعد پشیمون میشی. ولی خیلی موهام داره میریزه. قرص ویتامین هم دارم مصرف میکنم. البته فکر میکنم خیلی ها اینجوریان، چون توی اینستاگرام مثلا چند تا از دوستام دیدم اینجوری میگن. مثلا یک فشار عصبی به هممون وارد شد. چه میدونم والله، گوه به قبرت بیاد خمینی. بچه‌ها حتما برام راجع به پرونده امروز کامنت بذارید. خیلی دوست دارم نظراتتون رو بخونم، به خاطر اینکه پرونده واقعا متفاوتی بود. از خودتون مواظبت کنید. بازم تکرار میکنم حق و حقوق خودتون رو بدونید، راجبش مطالعه کنید. دوستتون دارم. مرسی که هستید. به زودی با یه ویدیوی دیگه میام سراغتون.